خب بینندگان عزیز، با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز دوشنبه 11 تیر ماه 1397. گویا هفته قبل من یه روز اشتباه گفتم 1379 1397 و برابر است با دوم ماه جولای 2018. دو روز دیگه در آمریکا روز استقلال رو جشن میگیرن، روزی که جدا شدن از انگلستان و خودشون شدن جمهوری آمریکا، ایالات متحده آمریکا، که متاسفانه نه متحد بودنشون رو الان میتونید ببینید، خیلی جدا هستن از هم. و راجع به جمهوری هم فکر کنم اگه یه کم دیگه ترامپ با همین سرعت پیش بره مثل رئیس جمهور چین یا مثل بشار اسد سوریه و اینها، اعلام جمهوری مادام العمر میکنه که همون سلطنت خودمون میشه. تبریک باید بگیم به دوستان سلطنت طلب. یه تبریکی دارم به دوستانی که طرفدار ترامپ هستن. آبا شوخی میکنم، تبریک میگم به اونایی که ترامپ رو از روز اول شناختن و فهمیدن که این یه شارلاتان بیش نیست. امروز وکیلی که 12 سال جاده صاف کنه این بود، پا انداز این بود، فیکسر این بود، کارچاخ کنه این بود، گفت که و میگفت که حاضر خودش رو به خاطر ترامپ بزنزه جلوی گلوله و تیر و اینها، و میگفت ترامپ مثل باباش هست. امروز گفت که این چه باباییه که خودش رو کشیده کنار، نه مخارج دادگاه رو میده، و گفته اصلا این وکیل من نبوده، این همینجوری کار چیزی انجام میده، و رفت با بازرس مخصوص همکاری کنه. بازرس مخصوص اون ماجرایی هست که یه بار بیل کلینتون رو به پای ایمپیچمنت یا اون استیضاح و اینا بردن، البته تو دادگاه تبرئه شد. این همون بازرس مخصوصی هست، نوعش نه شخصش رو میگم، که نیکسون رو مجبور به اصطلاح استعفا کرد که اگه استعفا نمیداد ممکن بود اصلا زندان و اینها هم بشه. حالا ببینیم آقای ترامپ به کدوم کشور باید پناهنده بشه، به احتمال زیاد یا روسیه یا کره شمالی. خبر دیگه این که کره شمالی گفته آقا ما که چیزی نگفتیم، امضا نکردیم، ما چه گفتیم ما میخوایم وسایل اتمیمون رو ببندیم و اینها، و آقا رو گذاشتن سر کار. و این نادان هم خوشحال رفت به اون آقا اعتبار رو چیز داد، وقتی که از G8 و G7 و اینا همه خودش رو کشید کنار. در حقیقت با هرچی کشور دموکرات و آزادی خواه و اینا بوده الان مشکل پیدا کرده، با 2-3 کشور دیکتاتور، یکیش روسیه، یکیش کره شمالی، فعلا فکر میکنه دوسه، تا اونا هم ببینن به اصطلاح این نمیشه به دوسیش اعتماد کرد، اونا هم با یه تیپا بندازنش بیرون. امروز آقای فضائل عزیزانم اینجا هست و نوشته بریک لگ، اگه اینجا بودی پای تو رو میشکستم. در قانون مدیا وقتی یه کسی برنامه میذاره، به جایی که بهش بگن برنامه خوبی داشته باشین و گود لک و اینا، میگن بریک لگ. ایشون گفته بریک لگ، منم به شوخی بهش میگم که خب نیست اینجا که ما پات رو بشکنیم، ولی یه پیامی گذاشته، اجازه بدیم من پیامش رو برای شما پخش کنم. و گویا امروز ساعت 5 هم یه برنامه‌ای از یه تلویزیونی پخش میشه که ایشون درست متوجه نشدن. بذارید پیامش پخش کنیم ببینیم چی میگه. فضائل عزیزان یه جوونیه که سالها پیش وقتی که از ترکیه اومد اینجا، اول رادیو تلویزیون های اینجا رو شناخت که هیچ کدومشون نه برای آزادی نه برای حقوق بشر، فقط برای مانی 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 اینا رو شناخت. بعد دوستانی رو که ادعا می کردن که از جمهوری اسلامی و زیر شکنجه و اینها فرار کردن، یکی یکی شناخت و راه خودش رو معین کرد. خیلی خوشحالم که رفت رشته پرستاری و اینها و الانم فکر کنم دیگه فارغ التحصیل شده و کار خودش رو شروع کرده. با هم بشنویم صحبت آقای فضائل عزیزان از آتلانتا و ببینیم که
این برنامه رو که میگن پنج امروز به وقت نیویورک شرق آمریکا چی هست. ضمناً امروز ساعت 3 بعد از ظهر ما با آقای امیر حسین لادن هستیم، چون جمعه براشون یه اتفاقی پیش اومده و نتونستن بیان، امروز هستن. ما هم سوء استفاده میکنیم و به جای دو تا برنامه از ایشون دو تا سوال مختلف میکنیم، یکی در رابطه با جریانات ایران، یکی در رابطه با اسرائیل و اون صحبتی که من کردم. نقشه اسرائیل رو کدومتون دارید؟ یه نگاه بهش بکنید ببینید مرزهاش کجاست. اسرائیل تنها کشوریه که مرزهاش هنوز معین نیست. اسرائیل تنها کشوریه که قطعنامه‌های سازمان ملل رو یکی پس از دیگری زیر پا گذاشته و اسرائیل میشه بگیم اولین کشور مذهبی دنیا بود که بعدش هم جمهوری اسلامی. حالا آمریکا دولت شریعه. دوست دارم یه روزی بابک هروی، خانم فری شوبیری، خانم نایر قربانی که اینها طرفداری میکنن از ترامپ، اینا رو داشته باشیم تا در رابطه با اون ویدیویی که پخش شد و میگه ملا سشن، ملا هاکبی و میگه که شریعه مسیحیت، یعنی به جای قانون اساسی داره اینجا میاد، نظر این دوستان رو در اون مورد بشنویم و داشته باشیم. میریم آتلانتا و به صحبت‌های آقای فضائل عزیزان گوش میکنیم. سلام کاکو، خوبی عزیزانم؟ مزاحمت میشم کاکو جون. خلاصه بگم، ببین اولا من لینکشو میفرستم تو فیسبوک وقت کردی، امروز ساعت 5 بعد از ظهر این مصاحبه من با یکی از تلویزیون‌های محلی آتلانتا پخش خواهد شد. موضوع اینه، ببین 10 ماه پیش که من برای اوبر رانندگی میکردم یه تصادفی پیش اومد، پلیس به اتهام disorderly conduct. خب نه دیگه، موضوعشو نگو تا ما بیان نگاه کنیم. لینکو بفرست، خود ویدیو رو بفرست، یه چند روز اینجا برات پخش میکنم. ماجرای اوبر، میدونید که یک ایرانی هم در همون فکر کنم آتلانتای آقای عزیزان اینها کشته شد، هیچ هم صحبتی ازش نشد، چون اوبر معمولا میدونن کی مسافره، مسافره کردیت کارت و همه اطلاعاتشو دارن، شماره تلفنشو دارن. یه جوان ایرانی که خانمش هم آمریکایی بود کشته شد و اینها. حالا ببینیم چی هست. خانم لیلا بیگلو هم با ما هستن، خیلی ممنون، ایشون میگن خسته نباشید. اگر خسته هم باشم، وقتی که شما دوستان میاین، حضور شما خستگی رو از بین میبره. مرسی بود. دی ساین وات خانم شوبری، دی ساین وات، برید بخونید اون چیزی که نشون میده این امضاشو مثل علامت مغزی که واقعا مشکل داره اینجوری اینجوری میکنه، شما اونو اینجوری نشون میده. خب منم دیدم دی ساین وات، اون به اصطلاح داخل این قرارداد چی هست، برید بخونید. حرف منو قبول ندارید، حرف رادیو تلویزیونای خودتون رو قبول داشته باشید دیگه. درستان ممنون و متشکرم. آقای عزیزان ساعت 5 سعی میکنیم نگاه کنیم و ببینیم که شما و اوبر چه خواهید کرد. و اوبر از وقتی که این آقای دارا خسروشاهی آمده وضعش بدتر شده، به راننده ها کمتر پرداخت میکنه، دردسرشون رو زیادتر کرده و اینها. خیلی اول ملت امید داشتن که حالا که این اومده چنین خواهد کرد و چنان، بعد گفتیم آقا این ایرانیه، اینم پوزه، فقط اینم چی میگن، ببر کاغذی، نه یه چیزی میگن تو خالی، شعارهای تو خالی، خیلی دلخوش نباشید، مثل خمینیاتونه دلخوش نباشید که ما به شما آزادی میدهیم، بیچارتون میکنیم، صبر کنید. یک وبسایتی اینجا مال خبر مجاهدین رو که ادعا میکنن یه دیپلمات ایرانی رفته توی مجلسشون، توی این ماجرای سیرک و نمایشی که دارن که به اصطلاح اونجا رو منفجر کنه و فلان بود، ولی لینک درست کار نمیکنه و فوروفور میده یا فورفوردیه چیه. یک مقاله ای رو آقای داوود ارشد که ایشون هم توی تلویزیون ما مصاحبه داشتن، چندین برنامه داشتن و یکی از جدا شده های سازمان مجاهدین یا فرقه مجاهدین هستن، نوشتن کدام آلترنتیو، به قلم داوود ارشد. بعد آمدن عکس مریم رجوی رو
گذاشتن روبروی عکس رضا پهلوی که والا ما از هیچ کدوم از اینا خاصیتی ندیدیم، هر دو دروغگو، هر دو همینجوری مردم رو سر کار گذاشتن، ولی شما دنبال آلترناتیو نگردید. ما پیدا کردیم و الان بهتون نشون میدم، روی فیسبوک هم هست. اگر اونایی که شاه میخواستن، رضا پهلوی گفت دنبال من نگردید، برید فقط من برای جمهوری اگر یه وقت خواستید میام، بفرمایید. این خانم قرار شده که برای شما بشه کوین، بشه ملکه ایران. حالا اگر شاه پیدا نشد، ملکه براتون پیدا شد. و ببینید واقعا چقدر چی میگن، اصلا آدم میمونه که یه ایرانی چجوری اینقدر ماشاءالله دانشمند، اینقدر هنرمند، و تا حالا ایشون شکوفا نشده، پیداش نکرده بودن. البته متاسفانه من با این جانور، با این جانور مصاحبه کردم روزی که اوائلی که جانور اول مرد بوده. دلیلی هم که میگن جانور برای که الان معلوم نیست چیه، گویا بالاش زنه، پایینش مرد هنوز هست. و به من تماس گرفت، گفت که با من مصاحبه کنید چون ایرانی ها منو اذیت میکنن به خاطری که دارم تغییر جنسیت میدن. من باهاش یه مصاحبه کردم، مصاحبه بعدی دیدم این خانم اصلا یه جورایی داره میشه مثل اون خانم بهایی بود که بعد رفت توی گوگل، توی یاهو چند نفر رو اونجا کشت، خودشم کشت و اینها. دیدم مثل اون میشه، بهش گفتم خانم من از شما معذرت میخوام، من بیشتر از یه بار مصاحبه نمی کنم. ولی خب باید از فیسبوک ممنون باشیم که آزاد گذاشته، هر کسی میتونه بیاد دیوانگی خودش رو به من و شما نشون بده و ثابت کنه. بریم با هم کانادا و این جانور رو از نزدیک ببینیم. وای چقدر خوبه، جای همه تو خالیه، دریای کانادا، تنات مهربانا، توی آبم، کونه تو بسوزه، جمهوری اسلامی، آخوندهای نجف، نجف، سپاهی بسیجی حزب‌اللهی نجف، کونه تو بسوزه. ببینید بهترین جا دارم زندگی میکنم. درود بر ملت ایران، آزادی مردم ایران نزدیک است، مغزهای ایرانی آپدیت است. ببینید وای الان دوست پسرم میخواد بیاد پیشم، بغلم کنه، بوسم کنه، لب بگیره، لوچه بگیره، روم بگیره، راست و فیله بگیره. جون وای تناز جونم، I love you. خواهد تو سر اون کسایی که نمیتونم منو ببینن. درود بر مردم ایران، درود بر آزادی خواهد. رفراندوم، رفراندوم، میاو بستتونه یا بازم میخواین از این به اصطلاح رهبران اپوزیسیون و کمپوزیسیون؟ ممنونم آقای خوشنودی برای من عکس ایشون رو فرستاده وقتی که این جانور مرد بوده. دلیلی که من میگم این جانور، وقتی که یه چیزی رو شما نمیشناسی، اسمی برش معین نمیتونی بکنی، اونم کریچر دیگه، یعنی جانوره، بالاخره جون داره. این جانور قبلا که مرد بوده، اسمش هم محسن آقا بوده، اینجوری بوده. اما موقع معلومه رفته دماغ عمل کرده و کوچیک کرده و فلان اینا، بعد دیده نه بابا مشکل این دماغ نیست، مشکلش پشت دماغ، مغز بین دوتا گوشش اگه چیزی باقی مونده باشه. بعد اونجا رفته فکر کرده، بعد فهمیده آهان خدا اینا اشتباهی مرد درست کرده، این زنه. رفته کلی هم پول خرج کرده، زن شده. حالا فکر میکنه فقط زن شدن همین ماجرای دوست پسرم میاد رون و فیله و اینها تحویلش میدن. ولی دوستان ببینید که ایرانیای اینجا، حالا شما خودتونو بذارید جای آخونده، یعنی دیگه از این فرصت براتون بهتر که خود اینا با دست خودشون این ویدیوها رو میسازن میذارن، احمقای مثل منم پخشش میکنن، آخوندم اونجا نشون میده اینا رو به مردم، میگه که ما خوبیم یا اینا. ملت میگن بابا بازم صد رحمت به شرف نداشته شما آخوندهای دیکتاتور. و اما بذارید ببینیم که دوستانی که اینجا هستن، من متاسفانه هنوز روی فیسبوک شخصی خودم این برنامه رو
نیذاشتم. ما به دوستان میگیم بابا اینا رو شیر کنید این ور اونور، ولی همت نیست دیگه. وقتی همت نیست، البته بعضی از دوستان این کار رو انجام میدن، تشکر میکنم ازشون، به اونا بر نخوره. ولی آقای احمدعلی مسعود انصاری، خب میدونید من از سال 2001 مصاحبه با ایشون انجام دادم، موقعی که کسی جرئت نمیکرد. دو دفعه کامران عطابکی اومد مصاحبه کرد، در رفت، ترسید از به اصطلاح تهمت ها و توهین ها و تهدید های شاه اللهی ها، ولی من مقابل وایستادم، گفتم بابا این حرفی داره، دادگاه رفته، مدارکش و اینا رو نشون دادیم. خب الحمدلله آقای احمدعلی مسعود انصاری الان معروف شده، از این ور اون ور جهان باهاش تماس میگیرن، مصاحبه میکنن. و دیروز یه مصاحبه داشت با امید دانا، گویا بیش از 2 ساعت، و دیدم تا امروز چندین هزار نفر رفتن نگاه کردن. حالا اگر آقای انصاری بخواد اونو توی تلویزیون مردم هم نشون میدیم. در هر صورت چه ربطی هست بین این شخص دو جنسی با رضا پهلوی؟ خب ببینید، شما ممکنه ربطش رو نبینید. وقتی این میاد میگه رفراندوم، من ربطش میدم با رضا پهلوی. وقتی رضا پهلوی میاد میگه من نمیخوام شاه باشم، یه جانوری توی آب کالیفرنیا میاد اینجوری جلو، من ربطش میدم به اون. ولی همین که شما میپرسید چه ربطی داره تا من بتونم ربطش رو بگم، از شما ممنونم، چون این ممکنه سوال دیگرانم باشه. و تازه قرار نیست همه چیز ربط داشته باشه به هم. وقتی برنامه شروع میشه، 1 ساعت قرار من صحبت کنم، ساعت 3 بعد از ظهر بریم با آقای امیر حسین لادن باشید، این نوشته هایی که من گذاشتم اینجا، میام مینویسم پیام فضائل عزیزان، خط میزنم، طناز مهربان، آقا محسن سابق، عکسش هم نشون دادیم. حالا میگیم عکس اختار، بریم عکس اختار رو نشون بدیم، نه افتارا، اختار یعنی هشدار یا وضعیت چی میگیم، خطر. این کلمه اختار از خطر میاد. حالا ببینیم این اختار کجا بوده، اختار اینو نشونتون بدیم دوستان. یعنی اصلا از لحاظ اپوزیسیون و کمپوزیسیون اینها شما هیچ نگران نباشید. ما داریم افرادی رو، از اون فولادوند گرفته، حقهای شالاتان گرفته، تیمسار روحانی نادان گرفته، مریم رجوی عقب افتاده گرفته، رضا پهلوی تنبل گرفته، و هر کسی رو که شما بگید، این یکی از همشون دیگه بهتره. این ارتش بود امیر منصور آریاست. بهتون گفتم یه دفعه اون علی بنگی هی به من اصرار کرد که آقا با این مصاحبه کن. گفتیم باش، زنگ زدیم به این آقا و قرار گذاشتیم مصاحبه کنیم. بعد مثلا ما گفتیم فردا ساعت 3 بعد از ظهر وقت نیویورک. اصل نوشته که فردا تماس گرفتیم، نبود. وقتی گفتیم بهش که آقا کجا بودی، گفت به وقت ترکیه میشه کی. گفتم اگه تو اینقدر الاغی که هنوز بلد نیستی ساعت ترکیه و ساعت نیویورک رو با هم مچ کنی، تطبیق بدی، ببینی وقتی اینجا ساعت 2:23 است، اونجا ساعت چقدر شب هست، برو، اصلا من با تو حرفی ندارم. ولی ببینید اینا بیانیه دادنشون، بیانیه ارتش نوین ملی ایران زمین، یعنی اون ارتش قدیمی به درد نمیخوره. اون دوستونم بود افشین عبداللهی، گفتم چرا آقا میگی سازمان شیر خورشید نوین؟ مگه اون شیر خورشید قدیمی اشکالی داشته؟ اگه اشکالی داشته خب بیا به ما بگو تا مقایسه کنیم، که حالا رفته بیاد مقایسه کنیم. اختار به تمام مزدوران نار مسلح و جنایتکاران رژیم ننگین اسلامی. همیانان عزیز، آگاه و هوشیار باشید. بنابر گزارش رزمندگان جانفدای ارتش نوین ملی ایران زمین، از داخل کشور، از درون تیپ 24 امام سجاد مستقر 5 کیلومتری شهر بروجه، ساعت 5:30 بامداد امروز به زمان ایران، تعداد 8 اتوبوس نظامی بدون شیشه و کلاه پوشیده از ورق تعداد 250 فجرگان دارش را که شامل. ببینید این خبرها رو ایشون داره،
ولی خودش نشسته اینجا، حالا وقت نداره بره ایران، یا احتمالاً نوه داره، داره نوهشو میگیره که بچه هاش پول بیشتری بسازن، یا یه جایی داره کار میکنه و وقت نداره به ایران برسه فعلا، باید صبر کنه. آهان خانم فری شوبری، ببینید وقتی که من اون مقاله رو خوندم بعد ربطش اینه، حالا خود منم گاهی وقتا یادم میره ربطش چی بوده که رفتیم سراغ رضا پهلوی. ببینید اینجا آقای داوود ارشد میگه کدام آلترناتیو، سوال میکنه که دوستان این خانمی که رئیس جمهور خودشون هست رو میخواین، یا این آقایی که شاه بوده، شازده بوده، ولیعهد بوده، ولی حالا میگه من اصلا حوصله ندارم، من با دخترم میرم این ورور عکس بگیر و خوشحالم، دست از سر کچل من وردارید. وقتی اینه من میگم نگران نباشید، براتون کوین پیدا کردیم. چرا کوین؟ چون انگلستان هنوز زیر سلطه، چون کانادا هنوز زیر سلطه کوین هست و این کوین از کانادا پیدا شده. پس میشه گفت شما دقت نکردی و ربطشو متوجه نشدی، ولی ممنونم باز برگشتی بیج. خب یکایک دوستانی که اینجا هستن بهتون سلام میکنم، ممنونم. اگه لطف کنید برنامه های ما رو روی فیسبوک خودتونم شیر کنید، دو تا چیز ثابت میشه. یکی این که شما برنامه های ما رو دوست دارید، به دوستانتون میگید آقا خانم من این برنامه رو نگاه میکنم، شما نگاه کنید. یکی این که شما مخالف من هستید، به دوستانتون، دشمنانتون، هر کی روی فیسبوکتون هست ببینید، بنویسید بگید ببینید این چه مزخرفایی میگه، بالاخره یک کار این انجام بدید، همینجوری بی تفاوت نباشید. در اصل ممنون و متشکرم. و اما گفتگوی فکر نکنید من سکته کردم الان میخوام جلو تلویزیون بمیرم، شاید هم بمیرم، مگه بیچاره آقای هروی نبود در حال مصاحبه با قائم مقامی بود، کی بود روی تخت نشسته بود که قائم مقامی صحبتش تموم بشه، اینم تلفن دستش مرد، از دنیا رفت، خدا رحمتش کنه اگه خدایی هست. اینه که اینجوری کردم، مصاحبه‌ای که آقای انصاری انجام داده، امید دانا نوشته گفتگوی تکان دهنده با احمد علی مسعود انصاری، خداییش من نمیدونم این گفتگوی تکان دهنده یعنی چی. چیزی رو که ما 17 ساله تو برنامه‌های مختلف باز کردیم، اون موقعی که آقای امید دانا شما دنبال کون رضا پهلوی بودی و به من فوش میدادی، باید سرتو از این وری خم میکرد، ترجم کردی میفهمیدی که بابا اون قبله شما نیست، قبله شما الان سپاه پاسداران هست، گفته خانم نیر و دیگران. در هر صورت این گفتگوی تکان دهنده، برید تماشا کنید آقای امید دانا با آقای احمدعلی مسعود انصاری. خب اگر این همه اطمینان دارند، مردم خیلی طرفدار آنها هستند، چرا نمی روند؟ چون باید قاعدتاً محافظ جان نثار داشته باشند، یا منتظر فرش قرمز هستند، تکون می خورند می بینند. آهان این آقای سعید حبیب تاش میگه که خب اینا وقتی نگاه میکنن ویدیو رو همینجوری تکون میخورن، شاید هم تو ماشین هم. آره راست میگه. گفتگوی تکان دهنده، بله گفتگوی تکان دهنده احمدعلی مسعود انصاری. و هم با باشگاه خبرنگاران جوان، شما میدونی اینا کیان، چه صیغه ای هست؟ چون هیچ چیزی که به اصطلاح ایراد گرفته باشه از جمهوری اسلامی یا انتقاد نیست، ولی اسم خودشون رو گذاشتن باشگاه خبرنگاران جوان. من یک یک گزارشی رو از پاریس و این سیرک مجاهدین و اون تظاهرات اونایی که جدا شدن گذاشتن، بعد یکی از دوستان گفت آقا این خبرنگاران جوان اینها وابسته به همون دانشجویان نمیدونم خط امام و فلان اینا هستن، حالا من نمیدونم. و اما عکس ترامپ ریسیست، اینو نمیدونم درسته یا نه، بذارید ببینم هستش یا نه. بله این خبر پخش شد، بعد یه خبر دیگه اومد که این خبر هوکس بوده. هوکس یعنی خبرهای دروغ، همین چیزی که فیسبوک با همین خبرهای دروغ ترامپ رو فرستاد توی وایت هاوس. یک خانم لاتینی بوده، لاتین یعنی همین اسپانیش و اینایی که مال مکزیک و مال به اصطلاح آمریکای
جنوبی یا آمریکا مرکزی اون پایین سنترال هستن اینها. یک خانمی بوده که این ور اونور به اصطلاح داد و فریاد که چیر، یعنی داد و فریاد و تبلیغ برای ترامپ که ترامپ ریسیست نیست، نژاد پرست نیست. حالا میگن این خانمه رو این قانون جدید ترامپ از اینجا اخراج کرده و کرده بیرون. ولی میگم بعد من یه جای دیگه که دنبال خبر رفتم فهمیدم که یعنی نوشته بود که این خبر دروغه. حالا نمیدونم آقای شادانلو این برنامه این خانم رو که جانوری رو که مرد زن نمیدونم ایشون فرستاده بود، ولی یه ویدیوی دیگه بعد از این باز پخش شد که من متاسفانه الان یادم نیست چه کسی اون رو گذاشته بود، ببینم همین آقای شادانلو گذاشته یا دیگران، اون رو هم نشون بدیم و ببینیم که اوضاع و احوال ایران با این همه به اصطلاح بله باز هم خبر کاخهای ساخته شده توسط دزدان رژیم در کانادا. اوکی اینم پخش میکنیم وضعیت این مردم. مرد آمریکایی از ماهیگیر پرسید چرا بیشتر در دریا نماندید تا ماهی بیشتر. این داستانا بله خیلی زیاده، هر روزم میبینیم و میشنویم، ولی متاسفانه 10 دقیقه بعد اصلا هیچ کدوممون کاری نداریم و ازش به اصطلاح فراموشش میکنیم. ولی اون ویدیویی رو که میگم اینجا نمیتونم پیدا کنم، ولی یه ویدیوی دیگه ای هست یا اینو براتون نشون بدم که میگه از کاخهایی که ساخته شده یک لحظه بله، و این خبرنگارانی که گفتم بهتون شکرانه فیسبوک، این به شکرانش همه الان با یک تلفن خبرنگار و ژورنالیست محقق و رهبر اپوزیسیون. ببینیم این آقا چی میگه. البته نوشتن سیروس یا کوروش پارسی، حالا نمیدونم ایشون اون هست یا یکی دیگه اونو گذاشته، آقای شادانلو هم اینجا گذاشته، ما با هم میبینیم. و تمام همیهنان عزیزم در سراسر نقاط کره زمین مخصوصا داخل ایران، من یکی از اعضای جنبش پیمان اقوام ایران هستم از شهر ونکوور ایالت بریتیش کولومبیا در بخش وست ونکوور. این ویدیو رو براتون تهیه میکنم. وست ونکوور جایی که اکثر عوامل وست ونکوور و نورت ونکوور، اکثر عوامل وابسته به حکومت تروریست اسلامی در اینجا زندگی میکنن. چندی پیش من تاریخ امروز 1 جولای 2018 است که کانادا دی هم هست. خب این 22 دقیقه است از حوصله برنامه ما بیرون هست، ولی جالبه که همون آقای زاهد هفتلنگ هم تو همین ونکوور و وست و بریتیش کولومبیا و اینا زندگی میکنه و این ماجرایی که کانادا اینجوری پولای ایران رو داره به این وسیله جذب میکنه و از اون ور نمیدونم فلان وزیر سابقش میاد تو برنامه مجاهدین میگه ما سفارت ایران رو بستیم. خب سفارت ایران بسی، ولی این آشغالایی که پولا رو دزدیدن پولاشون رو میاری اونجا خونه براشون میسازی، نمیدونم شاپینگ سنتر براشون میسازی و میفروشی. این کانادا هم این آقای کیه صدر اعظمشون، صدر اعظم چی بهشون میگن اینا، کانسلر یا نمیدونم، والا گیج شدیم دیگه، نوکر خانم کوین. اینم اولایی که اومد با یه شور و هیجانی کایوزادیا فکر کردن بابا این حالا چون جوونه و فلان کارا رو ردیف میکنه، ولی دیدن نه آقا وقتی که شما پالیتیشن میشین سیاسی میشین اول باید پلید و کثیف و دروغگو و شالاتان باشین تا یاد بیاد بذارن بری اون تو، و شما یه دونه از اینا رو من نشون بده که سالم باشن نیست. ساعت 2:33 است به وقت شرق آمریکا و ساعت 3 بعد از ظهر با آقای امیر حسین لادن هستیم. دو تا عکس دیگه بهتون نشون بدم، یکی عکس جبهه ملی که واقعا من نمیدونم این آقای بیژن مهر رو وقتی من دیدم اینجا سال 2003، بعدم چند تا مصاحبه باشون داشتم، بعدم چند تا برنامه‌ای رو که تو کانال یک و دیگران اجرا می‌کردن دیدم، فکر کردم که ایشون واقعا یک آدمی هست که
واقع بین حقیقتگرا است، ولی دیدم که نه، اینم برای خودش یه جایی راه انداخته، یه وبسایتی. میدونید وبسایت شما میتونید ماهی 2 دلار بدید میشه سالی 24 دلار، حالا خیلی هم فانسی و فلان بیشتر باشه میشه سالی 100 دلار، سالی 100 دلار میشه ماهی 5 دلار 12 تا 5 دلار 60 تا 12 تا 8 دلار 12 تا 9 دلار، حالا بگید 12 تا 10 دلار ماهی 10 دلار. درباره عضویت در جبهه ملی ایران فقط دقت کنید به تاریخش، 14 بهمن 1396، یعنی تا یه شلوغی میشه تو ایران چه از داخل چه از خارج، همه مرد خورا میان و امیدشون اینه که ملت ایران بمیرن، اینا از این مرده نوش جان کنند و جان بگیرن. از روز گذشته و در پی بیانیه جبهه ملی ایران مبنی بر برگزاری گرد همایی در روز 14 اسفند 1396 در یکی از میادین تهران، سیل حمایت و درخواست عضویت صدها نفر، عضویت صدها نفر سیل را انداخته. سیل درخواست عضویت صدها نفر از طریق ایمیل و ده‌ها تن با تلفن به دفتر خبرگزاری جبهه ملی ایران سرازیر شده است. هم میهنان ما از ارومیه تا سیستان، بلوچستان جویای آدرس دفاتر جبهه ملی ایران می باشد. به آگاهی می رساند که حکومت اسلامی از سال 1393 از برگزاری جلسات ماهانه جبهه ملی ایران که در آخرین پنج شنبه هر ماه در منزل ادیب برومند رئیس فقید شورای مرکزی صورت می گرفت جلوگیری نموده و متاسفانه به خاطر خفقان موجود امکان هیچ گونه تجمع حتی در حدود 5 یا 6 نفر و تأسیس دفاتر نیز وجود ندارد. با وجود این محدودیت ها جبهه ملی ایران در هر زمانی، حالا ببینید، یعنی خودشون رو نقض میکنن، حرفا ضد و نقیضه. از این ور میگه ما محدودیم، ما نمیتونیم، از اون ور میگه در یه میدانی ماه اسفند میخوایم تظاهرات بذاریم، سیل را افتاده از بس مردم میخوان بیان به ما بپیوندن. و چی شد؟ الان ماه تیر هستیم، 4 ماه از این سال گذشت، اسفند رفت، فروردین، اردیبهشت، خرداد، ماه تیر هستیم، هیچ اتفاقی نیفتاد. این آقای ادیب برومندم که اصلا مرده بود، یعنی مرد بنده خدا دیگه اون جلسات هم. بله، میگه که خانم ایوان پری میگه که این گروه های زیر خاکی ما را به گهگیچه انداختن. نه، اصلا نیست چیزی که شما گیج بشی، یعنی شما گیج شدن همون یه دقیقه میگی ببینم این کیه. مثلا این آقایی که میگه ما انجمن فلان، از همین آقای شادانلو، حالا من سوال میکنم آقای شادانلو، شما با این آقا تماس بگی ببین این انجمنش کجاست، به ثبت رسیده یا نرسیده، تو اون کشور قانونی هست یا نیست، چند تا ممبر داره، چند تا عضو داره، یا اینم مثل آقای فردوسی عقب افتاده یک کیف سامسونت مال زمانی که دیپلم گرفته بوده و اولین کار رفته سر کار باباش براش کادو خریده بود برداشته بود، از که فکر کنم شورت و تنبون ایناش توش بود، از کانادا اومده بود اینجا، اون موقع تلویزیون ای تو تازه شروع کرده بود، بهکام با شور و هیجان امیدوار به این برنامه دادن و این احمق اومده بود میگفت که من یه برنامه‌ای دارم، سالواسیون آرمی، اینجا سالویشن آرمی، اصلا سالویشن و اینا چیزایی که به درد نمیخوره، یکی میاره درست میکنه میده به یکی دیگه، یکی لباسش رو میبره میذاره، یکی وسایل خونه باباشو که مرده میره میذاره اونجا، اونی که لازم داره میاد میبره. این احمق فکر میکرد این سالویشن آرمی چون اسم آرمی رو یدک میکشه این یه ارتشه و میگو ما برای ایران سالویشن آرمی رو انداختیم، ولی من نمیتونم این طرحو به شما بگم، به همه کس که نمیتونیم بگیم، مثل آقای رضا پهلوی که سال 2001 مصاحبه کرد با آقای بهالو و مو گفت که خبرهای خوبی دارم ولی متاسفانه از این آنتن نمیتونم بگم. اگه من جای بهالو بودم گوش رو میگرفتم، یه تیپا میزدم در کنش میکردمش بیرون، میگفتم اولاق اگه به این آنتن اطمینان نداری چرا اومدی؟ اوکی؟ ولی خب افرادی مثل آقای بهالو که خودشون هم یه جور شازده هستن و اینها، اینا جرأت ندارن.
و به خاطر پول و حقوق مجبورن ساکت باشن، به خاطر مهمونی‌های بعدی که اگه دعوتشون نکنن، به خاطر این همینجوری همه بدبختی ما همینه. ژورنالیست و خبرنگار حقیقی نداشتیم و هیچ کدومشون نیومدن مثل من بگه آقا من ژورنالیست نیستم، من مجری برنامه هستم، نظرات خودم رو میگم. همه اومدن ادعا کردن ژورنالیستن، خبرنگارن، نبودن. اشکال این که شما گیج میشی اینه، و الا خبرنگار میره این میکروفون گرفته داره نشون میده، میره میگه آقا تو کی هستی؟ کجا تحقیق کردی که هر کی تو این منطقه کانادا زندگی میکنه اول میگه نورد، بعد میگه وست، بعد میگه هم نورد هم وست، خب شرق و یکی دیگرش هم اضاف کن، راحت کن. نورد و وست میشه جنوب و شمال و غرب، شرق و یکی دیگرش چیه؟ نه دیگه جنوبش هم معرف برای هر ماه نیست. اینجوری شد هر کسی میاد میشینه یه برنامه میذاره. آقای دکتر محیط یه ویدیویی درست کرده این هفته، آقای آریانپور هم فرستاده که از دقیقه 7 تا فلان نگاه کنید. من نگاه کردم دیدم، میگم آقا این آقای محیط، خود من میکروفون بهش مجانی دادم اینجا، چند سال وقتی راه افتاد و پول جمع کرد، بهش گفتم آقا ما دیگه نمیتونیم مجانی به شما برنامه بدیم، من هر جا باشم باید شنبه بدوم بیام. تو فکر میکنی برنامه فقط باید زنده باشه؟ اگه یکم گذشت مردم از تقلا میفتن. البته اون راست میگفت، اون بلد بود، برای که هر یه هفته 1000 خورده 2000 دلار از مردم جمع میکرد. ولی آقای آریانپور، من نشستم ویدیوی ایشون نگاه کردم، تازه آقای دکتر محیط از کالیفرنیا خوش آب و هوا دستور میده به آقای خامنه‌ای که زندانی‌ها رو آزاد کنید، این کارو بکنید، اون کارو بکنید. برای پتیک نوشتم آقا تا یه کسی پیدا نشه بگه من این کارو میکنم، شما هم اگر با من هم عقیده ای به من بپیوند، ماجرا همینه. چی میگن؟ آش همین آش و کاسه همین کاسه است. اینایی که حخا میاد میگه برن ریش و سیبیلشونو بزنن، من 50 تا هواپیما میام، گه میخوره به قبر پدرش میخنده. اینی که رضا فاضلی میگفت نمیدونم اینجوری کنید اونجوری کنید، همشون میگن شما انجام بدی، انگار که شما نوکر باباشون بودی. شاید هم بودین، چون همشون شک شما هستن. بله. در هر صورت یکی تا حالا نیومده بگه من این کارو میکنم و بتونه اعتماد شما رو جلب کنه، شما هم در کنارش وایسی. حالا پشت سرش تو سرش بخوره، ما نمیخوایم جلو بره. همه اینا میخوان برن اون آخر وایسن، تیری سنگی گلوله ای اگه اومد بخوره به شما، وقتی که جاده خونین شد ازش کارپت یا فرش قرمز بسازن، بر رو خون شما قدم بذارن، یا بشن شاه یا بشن شازده یا بشن رئیس جمهور یا بشن کوین یا هر کوفت و زهرماری که خودشون تو مغز پوسیدهشون هست. خب حالا یکی به من میگه آقا شما که همین کارو میکنی، من که نیومدم بگم آقا من راه چاره بلدم. ما هر چی گفتیم گفتیم آقا تا جوان بودیم تو اون حکومت دیکتاتوری بودیم، بعد که تو این حکومت بودیم، بعدم دیدیم نمیشه با این حکومت. باز صد رحمت به حکومت شاه. همین الان حرفی که همه میزنن، همین امید دانا به این آخوندا، ایشون هم طبق معمول دیگه خودش اومده، خانمش با همه نمیدونم لوبیا خشک و خورش قیمه سبزی خشک همه چی از ایران که اومد، بعد شروع کرد صحبت کردن. حالا اونم پیشنهاد میکنه به خامنه‌ای که به مردم آزادی مدنی بدید. حالا چون دیگه یک کمی با سپاه تعارف داره، میگه ولی آزادی های سیاسی رو فعلا ندید، هر وقت امید دانا دستور داد بدین، دادن و ندادن دست اینهاست. من میام میگم آقا نظر من اینه، شما یا با من هم نظری که هیچی، یا مخالفی بیا نظرتو بگو که بازم هیچی، یا برو یه جنبش را بنداز، جنبش رو ما اینجا تبلیغ میکنیم، بیا نفرات جمع کن، بیا ممبرشیپ جمع کن. سیل درخواست صدها نفر و دهها تلفن. بله آقای سوربی، با ادب گفتم، منظورم پدر مردم را نمودن. بله میفهمیم دیگه، اب نداره، اینم از این ماجرا. و خب آقا مجید هم اینجاست. آقا مجید ممنونم، اون عکس این جانور رو فرستادی من نشون دادم، و اما جبهه و اعضای بیشمارش رو نشون دادم. عکس خرمشهر رو بهتون نشون بدم، میدونید که در چند روز گذشته توی خرمشهر هم یه سری تظاهرات برپا شد در
اعتراض به اینکه آب خرمشهر شور بوده، رنگش بد بوده و مردم گفتن آقا مسئولین بیان به ما آب سالم بدیم. حالا دوباره عقب افتاده ها و کمپوزیسیون راه افتادن. این یکی دیگه خیلی جالبه، دستور میده، فوشم میده، شمارم وطن فروش اسم میزن، به اصطلاح نام میبره، آقایی به نام کوروش برزگر، والا اول خوندمش بیافرا ولی مثل که بفرویه، خرمشهر انتقام خواهیم گرفت، امروز ساعت 6 از سراسر ایران ضحاک و مزدورانش را به آتش خواهیم کشید، هر کس منتشر نکند و به میدان نیاید ایرانی نیست، تمام ایران خرمشهر است، ملت با غیرت حمایت. این آقا حتی تاریخ ننوشته که امروز چند شنبه چه روزی کجا. خب حالا ما بگیم که این امروز صبح بوده و تو ایران هم انجام شده، ساعت 6 عصر الان گذشته، شما به من بگی یه نفر به اینها محل میذاره؟ تلویزیون ایران رفته تو خرمشهر با مردم صحبت میکنه، مردم میگن آقا ما اصلا نمیدونیم اینا کیان، کجا بودن، ما دو روز پیش اعتصاب تظاهرات کردیم. اعتصاب با تظاهرات فرق میکنه، شما وقتی کاری نباشی نمیتونی جای اعتصاب کنی. ما ها که همین میشینیم تو خونه تلویزیون نگاه میکنیم، این اعتصاب نیست که، چیکار میکنیم؟ اعتصاب میکنیم تلویزیون نگاه نکنیم؟ تظاهراته، میریم تو خیابون تظاهر میکنیم، آقا حقوق من کمه، باید بغل دستی تو با تو وجه مشترک داشته باشه، حقوق اونم کم باشه، ولی من اگه بیام بگم آقا مرسدس بنز من تایرش برق نمیزنه، اون میگه این چه خریه، من اصلا مرسدس بنز نمیخوام، من ندارم، به فکر من نیست، با هم یکی نیستن. حالا یه عده بلند میشن با اتوبوس و با چیز خودشونو میکشونن اونجا، تظاهرات رو به هم میزنن، مردم هم تا میفهمن اینا چیه میگن آقا اینا میان، اونا میان به ما تیر میزنن، ما اومدیم بگیم آب درست باشه، نه بیان کشته بشی. بله بنده هم با آقای روحانی و به دستندرکاران نصیحت میکنم، بیچاره ها، بدبخت ها، شما که لیبی رو دیدید، شما که شاه خودمون رو دیدید، شما که صدام رو دیدید، شما که اون مصر رو دیدید، یه فکری کنید که جون خودتون، جون خانوادتون رو به اصطلاح نجات بدین، مردم رو بهشون آزادی بدین. اگه شما هم مثل آقای رضا پهلوی باور دارید مردم آزادی رو نمیفهمن، اقلا آزادی اجتماعی و آزادی مدنی بدین، آزادی سیاسی رو به قول آقای امید دانا که به همه ایراد میگیری که همه از همه چی میدونن، نمیدونه خودش هم همین کارو داره میکنه، نمیدونه منم همین کارو دارم میکنم، از پشکل تا بمب اتم. بله 20 سال پیش من رفتم آبادان، همون موقع از شوری و بوی لجن یه چایی نتونستم بخورم. چطور 20 سال آب لجن خوردن تا حالا تحمل کردن، امروز ناراضی شدن؟ اینم آقای خوشنودی همشهری ما. آقا کسی از آلمان برای من بنویسه آب آلمان الان قابل نوشیدن هست؟ من که تو آلمان بودم اولین چیزی که به ما یاد دادن این بود که شما برید آب بخرید، بعدم ما دیدیم آب از آبجو گرونتره، برای بچه‌هامون و خانواده آب می‌خریدیم، برای خودمون آبجو می‌خریدیم. خدا رحمت کنه آقای اسحاق بختیاری، با قطار می‌رفتیم یه جای دیگه، این شل آبجو 24 تا 24 تا می‌کشیدیم میومدیم که به اصطلاح آب نخوریم، آبجو بخوریم. یه کسی که الان آلمان هست، آقای اکبری، برای من بنویسه که الان آب آلمان شما میری قوری رو، کتری رو میگیری زیر چیز میذاری باهاش چویی درست میکنی، یا مثل اینجا این لیوان من واقعا بردم زیر لوله آب، شیر آب هر چی بگی پر کردم اومدم، همون اولم که میگیری زیر دماغت یه بوی کلور میده مثل آب استخر، ولی یک کم که میذاری هرچی هم لیوان پهن‌تر باشه بهتره، سطح آب بیشتره، با هوا زودتر اون کلور از بین میره. و حالا این کلور بلیچه، کلور چیه، ضد عفونی نمیدونم، ولی بذارید من نقل آلمان نگم فعلا، نقل آمریکا بگم، نقل همین کاونتی که خودمون هستیم بگم، فیرفکس کاونتی، خوشنودی بزن بنویس توی آب قرص ضد حاملگی، توی آب قرص ویاگرا، توی آب
چیزای داروهایی که اصلا فکرش رو نمیکردن. میگن چون ما اون روزی که این برنامه تصفیه آب رو گذاشتیم گفتیم که این فاضلاب که میاد بره اینجا، یک افتضاحی هم هست، میچرخه و اینا، سفتاش بره این ور، شلاش بره اون ور، بعد این شلا رو با فلان چی مخلوط میکنیم. میگه نساختیم اون چیزی که ویگرا رو از بین ببره. ویگرا برای اینایی که به اصطلاح نمیدونم چیز مردانگیشون عمل نمیکنه، ویگرا میخورن، یا قرص ضد حاملگی، خانم هایی که میخوان حامله نشن، هر وقت دلشون خواست حامله بشن، اینا رو اینا میگن ما فکرش نکرده بودیم که این از طریق این میاد تو آب. آقا فیرفکس کانتی، حالا این وسط هم یه عده میاد همین آب لوله رو میکنه توی بطری بهت میفروشه، که ثابت کرد که آقا اون آب لوله از اینم بدتره اون بطری، چون یه سری هم باکتری تو کارخونه و بعدم خدا میدونه کارخونه هاشون چی چیه میفرستن، ولی مردم هر کی میخواد راه بره دو تا قمقمه آب میبنده به خودش. این جورج کارلین حرف قشنگی زد، گفت خانم تو میخوای یه ساعت بدوی، سه تا بطری آب بستی به کمر، اصلا رفتی کمربند مخصوص خریده، بعد خب اگه آب بخوری الان راه بیفتی بری، این آب رو که میخوری نیم ساعت دیگه احتیاج داری جیش کنی و برگردی خونه، پس این همه آب برای 5 ساعت با خودت بیخود بردی. اینم یه ماجرایی که از این ورم دارن پول میسازن. و اما ساعت 2:50 است، ما ساعت 3 با آقای امیر حسین لادر هستیم. یک آگهی رو ما روی صفحه فیسبوک گذاشته بودیم، مال والنتاینز موتور اینک، که دوستمون آقای بیژن جعفری و دوستانشون اونجا هستن، و هنوز متاسفانه ما آگهی که بتونیم مثل آگهی تلویزیونی مثل مثلا این کتاب آقای انصاری پخش کنیم از جینیز هوکا نداریم، جینیز هوکا لاونج، و فقط یک مصاحبه روز جمعه چند دقیقه‌ای با خانم فری شوبری انجام دادم که ایشون درباره جواز و اجازه پخت و پز و اینا صحبت کردن. اگه خواستید میتونید اونجا روز جمعه اون مصاحبه چند دقیقه‌ای رو ببینید، ولی فعلا این تنها آگهی که ما داریم که عکس و صدا و آدرس و ایناش آماده هست با هم ببینیم اینجاست. به نام خداوند بخشنده مهربان، به نام خدایی که یکیست و هرچه هست از اوست و بازگشت همه ما به سوی اوست. حضرت عیسی صلی الله علیه و آله و سلم می فرماید حقیقت را پیدا کنی و حقیقت شما را آزاد می کند. برای آینده بهتر باید گذشته خود را بهتر بشناسیم، به خصوص اگر هدف گروهی برگرداندن گذشته به آینده باشد. به لطف و بزرگی حضرت حق و به شکر او به اطلاع تمام علاقمندان به تاریخ معاصر ایران می رساند که کتاب سوم احمد علی مسعود انصاری به نام ناگفته هایی از تاریخ معاصر که مکملی بر کتاب های من و خاندان پهلوی و من و رضا می باشد، که شامل مصاحبه ها، مقالات و جوابیه های احمد علی مسعود انصاری است، توسط شرکت آمازون منتشر شد. از جمله عناوینی که می توانید در این کتاب از مصاحبه ها، مقالات و جوابیه ها مطالعه بفرمایید به شرح زیر است: 1. چرا شاه از ایران رفت؟ 2. تلاش های هاشمی رفسنجانی برای عادی سازی روابط با آمریکا. 3. سقوط شاه از نگاه نزدیکان فرح پهلوی. 4. فرح با فساد اقتصادی مخالف بود. 5. سقوط سلطنت تقدیر الهی بود. 6. آیت الله شریعت مداری، شاه و احمد علی مسعود انصاری. 7. نقش فرح و یاران در انقلاب ایران. 8. پیدا و پنهان رضا پهلوی. 9. جبر و اختیار. 10. پاسخ به اظهارات فرح پهلوی. 11. پاسخ به شعبان جعفری و 12. پاسخ به پرویز ثابتی. علاقمندان می توانند این کتاب را از شرکت آمازون خریداری فرمایند. برای کسب اطلاعات بیشتر به توضیحات و لینک زیر این ویدیو
توجه فرمایید. بله، اینم آدرس اون سایتی است که میبره شما رو به آمازون و میتونید از اونجا کتاب رو خریداری کنید و یا مستقیما برید amazon.com. حالا ببرمتون به مریلند و این آگهی رو ببینید، ببینم حالا بتونم صدای فرخ رو پیدا کنم. بعضی وقتا از خودم یه کمی ناامید میشم که چجوری ما اینو گم کردیم. Valentine's Motors Inc. خرید، فروش و معاوضه اتومبیل در خدمت شما. تماس از شما، خدمت از ما. تلفن تماس 301-735-7553. تلفن 301-735-7553. Valentine's Motors Inc. خب همونجوری که قبلا تو برنامه قبلی بهتون گفتم، لازم نیست که شما تو این منطقه باشید. اگه جاهای دیگه هم هستید با این دوستان تماس بگیرید، مشورت کنید، حتی ممکنه از اینجا براتون شیپ کنن یا بفرستن. من خودم پسرم یک ماشین خرید از آریزونا، از اونور آمریکا. و این هم اطلاعات و شماره تلفن، شماره تلفن 301-735-7553. خب حالا از مریلند ببرمتون به رود آیلند زیبا که خانم فری شوبری قبلا خیلی فعال بودن. اصلا شاید یه دلیلی هم که الان میخوان اینجا رو واگذار کنن و بازنشسته بشن همینه که لابد دیگه بشر یه چیزی داره دیگه، به یه حدی که میرسه میگه خسته شدن، باید به کارام اینا برسن. ولی ماشاءالله ایشون انرژی که داشت و هنوز هم داره من رو به تعجب میندازه. ولی نمیدونم توی این قسمت که ما هرچی ازشون خواستیم که یک نوار یک دقیقه ای دو دقیقه ای درست کنن و بفرسن یا پیام بذارن، این کار انجام ندادن. به شوخی هم ما بهشون گفتیم اگر خیلی گرفتار هستید و 24 ساعت در شبانه روز براتون کافی نیست، به دیگران هم میگم یه وقت به ایشون تنها نباشید. من شوخی میکنم به اینایی که میگن وقت نداریم، میگم من قبول ندارم مگر اینکه شما وقتی میرید ماشینتون رو بشورین، شیشهش رو بکشین با پایین که اون موقع هم خودتون هم مام رفته باشید، هم لباساتون شسته شده باشه. اینجوری سه تا کار رو در یک زمان انجام میدید. خب از شوخی بگذاریم، این دوستان بعد از 7 سال تصمیم گرفتن که بیزینس خود را واگذار کنن. ما امروز پرسیدیم این بیزینس رو به فارسی چی بگیم واقعا؟ نداریم یا دیگه اینجا میگم من مثلا. خب یه دفعه یادمه تو کلاس زبان به ما گفتن که اگه شما خواب که میبینید توی خواب آلمانی صحبت میکنن، شما زبان آلمانیتون قوی تره به فارسی. اگر انگلیسی صحبت میکنن زبان انگلیسیتون، اگه فارسی هنوز زبان فارسیتون. والا این روزا بعض وقتا خواب میبینم، میبینم یکی آلمانی حرف میزنه یکی آمریکایی صحبت میکنه و منم هنوز دارم تتپاتا فارسی صحبت میکنم. در هر صورت نمیدونم به بیزینس چی بگیم. و اتفاقا همه پیشنهاد میکنن وقتی که اسم انتخاب میکنید برای بیزینس یا شغلتون، اسم باید گویای اون شغلم باشه. و اینجا میبینید که جینیز هوکا لاونج، البته همینجا یه نفر ایراد گرفت گفت آقا من حالا این نخوام قلیون باشه چیزی دیگه باشه، کلی باید خرج کنم. گفتم بابا حالا یه تابلو بخوای عوض کنی، شما معامله کنید تابلوش رو من براتون کادو میارم. 203-545-3166 کسب و کار. بله، یا کار و کسب. مجید خوشنودی از کالیفرنیا میگه که به بیزینس میگن کسب و کار یا کار و کسب. خیلی ممنون. بله،
تصمیم گرفتید پس از 7 سال بیزینس خود را واگذار کنید. در صورت تمایل با ما تماس بگیرید. 203-545-3166. اینم از این. شما هم اگر آگهی دارید میتونید از تلویزیون مردم استفاده کنید برای فراخوانتون، برای راه انداختن جنبش، برای از کار انداختن جنبش. مثلا یه آقای بیژن مهر اگه یه روزی تصمیم گرفت آقا ما تلاش خودمون رو کردیم ولی به جایی نرسیدیم، من حاضرم براش 10 دقیقه مجانی برنامه پخش کنم تا بره دنبال زندگیش و کار و روزگار خودش. و اما ساعت 2:59 است، بریم به طرف آقای امیر حسین لادن و ببینیم که ایشون دوتا موضوع رو میخوایم صحبت کنیم. یکیش همین شرایط ایران، چون تنها کسی که تا حالا حاضر شده راجع به چه باید کرد صحبت کنه و تو کتاب و اینها هم به اصطلاح صحبت شده آقای امیر حسین لادن بودن. آقا من صدای شما رو ندارم، یکم صحبت کنید. درود بر شما. حالا الان دارم، خیلی هم خوب دارم، خیلی هم تصویر خوب و روشن. من برای دیگران وقتی میخوام مصاحبه کنم براشون یه چیزی قبل از برنامه میفرستم که شما کامپیوترتون رو خاموش روشن کنید، اینترنتتون رو خاموش روشن کنید. از روز اول خوشبختانه به دلیل اینکه شما هم خودتون تو کارهای استودیو و ویدیو و اینها وارد بودین ما این مشکل رو نداشتیم و از شما بسیار ممنون و متشکرم. دوستان عزیز، با آقای امیر حسین لادن هستیم. اگر ایشون مایل باشن با شما سلام علیک و احوال پرسی کنن تا ما اون سوالات یا تاپیک امروز رو بگیم و ایشون به قول آمریکایی‌ها الابریت کنن یا باز کنن، بستش بدن و دربارش توضیح بدن. خیلی خوش آمدید آقای لادن، بفرمایید. سپاسگزارم و درود به بینندگانتون. بله، این دوستان وقتی که ما برنامه میذاریم، اینم باز باید از شما تشکر کنم، چون توی برنامه ها گفتیم و میگیم که اونها هم اگر سوالی دارن میتونن بپرسن، اگر نظری هم دارن میتونن مطرح کنن نظرشون رو و شما در موردش صحبت میکنید. یه موضوعی که چند نفر از شما به اصطلاح سوال کردن و ما سعی میکنیم اینایی که جنرال هست اونها رو پاسخ بدیم، میگن که شما در مورد نحوه به سلطنت رسیدن پهلوی پدر و پسر نوشتید و می نویسید و صحبت می کنید. در مورد نفت، نفوذ و سیاست انگلیس در ایران صحبت می کنید. درباره مبارزات مصدق، ملی کردن صنعت نفت و کودتای 28 مرداد و درباره انقلاب 57 ویدیو ساختید و می سازید و در صحبت کردین و در مورد فجایع رژیم فقاهتی می نویسید و گفتگو می کنید. حالا در این شرایط بحرانی بگویید چه باید کرد؟ برنامه گذار از جمهوری اسلامی چیست؟ چگونه میتوان رژیم ملاها را سرنگون کرد؟ حالا این یا 3 تا سؤاله یا هر سهش به اصطلاح دور یا حول یک محور و مطلب هست. من ساکت میشم، میکروفون در اختیار شماست، بفرمایید. سپاسگزارم. در پاسخ به این پرسش ها اندیشکده آگاهی و شناخت با هدف رهایی مردم و نجات ایران شروع به کار کرد. در مورد لازم است که راجع به براندازی و جایگزینی مطالبی رو با همدیگه مرور کنیم. براندازی بدون یک برنامه مشخص جایگزینی دوباره ما رو به کجراهه می کشه. در براندازی شاه روح کثیری می گفتن شاه برود هر کس بیاید بهتر است. یعنی چی؟ یعنی براندازی بدون برنامه جایگزینی. و امروز عده قابل توجهی میگن باید تفاوت هامون رو کنار بذاریم، گرد نکات مشترکمون دور هم جمع بشیم و رژیم رو سرنگون کنیم. عده دیگری میگن که باید اول رژیم رو براندازیم، بعد در یک رفراندوم بیایم انتخاب کنیم که چه نوع سیستمی میخوان. از دید ما اینها یا کمدانن و یا مغرض و یا خدای نکرده عوام فریب هستن. چرا؟ چیز رو اینجا مشخص کردیم، سه موردی رو: مخالفان رژیم، مردم و عدم آگاهی، و سوم
برنامه جایگزینی. راجع به مخالفان رژیم یعنی اپوزیسیون میبینیم که پس از گذشت 4 دهه قادر نبودن و نتونستن یک گروه منسجم همگام همصدا به وجود بیارن. بارها اشخاص مختلف با هم جمع شدن، یک گروهی تشکیل دادن، اعلام موجودیت کردن، ولی پس از یک مدت کوتاهی با انشعاب، ناکامی و شکست روبرو شدن و به جای اینکه بررسی کنن که چرا شکست و ناکامی، یا اینکه بیان ارزیابی کنن که چرا با انشعاب روبرو میشن، هی دوباره سازی میکنن، یعنی یه دیگه میان یه گروه دیگه به وجود میارن. عامل بازدارنده و تخریبی دیگر اپوزیسیون میبخشیم خودشیفتگی و خودمحوری در حدی است که نه یک دیگر را قبول دارند، نه با به یک دیگر اعتماد میکنند و نه یک دیگر را میپذیرند و در برخی ها جنون مطرح بودن در حدیه که پیروزیشون رو در شکست و ناکامی دیگران میبینن و مرتب مشغول سمپاشی هستن. و ما میرسیم به مشکل دوم، مردم و عدم آگاهی. مشکل ما با رفراندوم عدم آگاهی مردم در مورد موضوعی که دارن بهش رأی میدن. شما نگاه کنید که در رفراندوم انقلاب سفید شاه 99.9% و در رفراندوم خمینی جمهوری اسلامی آری یا نه 98.2% رأی مثبت دادن. پرسش اینجاست که اون 98.2% میدونستن جمهوری اسلامی چیست، چارچوب و ضابطش کدام است و حق و حقوق مردم در این سیستم چگونه است و از چه حق و حقوقی برخوردار هستن؟ هیزم زندگی جهنمی در ایران بیخبری، بیدانشی و بیبینشی عمومی است. شعار رفراندوم سلطنت طلبان که انتخابی است ما بین جمهوری اسلامی و سلطنت، یک نوع عوام فریبی است، انتخاب بین بد و بدتر. اگر حکومت شاه خوب بود که میلیون ها تن انقلاب نمی کردن و او رو سرنگون نمی کردن، در زمینی که ارمغان 2500 سال سلطنت، کشوری عقب مانده، ملتی درمانده و فرهنگی مریض بوده. رفراندوم باید بین دو یا چند سیستم باشه، چارچوب و ضوابطش برای مردم کاملا باز و مشخص باشه و بعد از اونم تازه با گفتگو و بحث بیان مشخص کنن که حق و حقوق مردم چیه و مسئولیت حکومت چگونه است. یعنی باید این حکومت که انتخاب میکنن پاسخگوی خواستهای مردم باشه. مشکل سوم برنامه جایگزینیه و برنامه جایگزینی رو میخوام از دید اندیشکده برای بینندگانتون باز کنم. اندیشکده با این جمله شروع میکنه که رهایی مردم و نجات ایران نه در اصلاحات رژیم فقاهتی، نه در رفراندوم عوام فریبانه، نه در بازگشت سلطنت، نه در گروه ظهور قهرمان است. امروز خردگرایی و پذیرش ارزش و آبروی انسان حکم میکند که همه چیز باید برای زندگی انسان و در خدمت انسان باشد. نوع حکومت، قوانین حاکم بر جامعه، آموزش و پرورش، سیستم اقتصادی، حتی ایدئولوژی و مذهب، همه و همه باید برای آسایش، آرامش و پیشرفت انسان باشد. در این مورد یک داستان کوتاهی رو در مورد اهمیت و ارزش مردم که همه چیز باید برای اونا باشه صحبت میکنیم. میگن آقای خاتمی موقعی که رئیس جمهور بود با هیئت وزرا میرن به سنگاپور و ملاقات هایی دارن
و بعد روز آخر خواهش میکنن که اگر امکان داره اینا یک ملاقاتی بکنن با کوان لی یو. کوان لی یو پدر سنگاپوره که در اون زمان یک پیرمرد سالخورده‌ای بوده و میشنن در یک دیداری با کوان لی یو و آقای خاتمی میپرسه که شما فکر میکنین که ما در ایران بتونیم موفقیتی رو که شما در سنگاپور به وجود آوردین داشته باشی؟ خب قبل از اینکه پاسخ ایشون رو بدم بد نیست یه خورده درباره سنگاپور برای بینندگان بگم. سنگاپور تا 1959 مستعمره انگلیس بود، یک شبه جزیره کوچیکیه، زیادم جمعیت نداره، امروز جمعیتش 4 میلیونه، ولی هیچ منابعی نداره، هیچ منبع درآمدی نداره و کوان لی یو میشه رهبر سنگاپور در 1960. فکر میکنه پیش خودش که من چی کار کنم که بتونیم یک تعادلی به وجود بیاریم و مردم بتونن آسایش و آرامش داشته باشن. چوش میگه شاید بهترین راه سوسیالیستی باشه که من ثروت‌ها رو تقسیم کنم. بعد به این نتیجه میرسه که عالی ترین و بهترین نحو تقسیم ثروت اینه که این سرمایه ها رو صرف آموزش و پرورش بکنه که تمام جامعه از آن خانواده کشاورز و کارگر و کارمند تا این گروه دست که خیلی خیلی ثروتمند هستن همه فرزنداشون یکسان بتونن از آموزش و پرورش رایگان استفاده کنن. به نظر من این خیلی جالبه که ایشون میگه تقسیم ثروت باید در روز میذاره رو آموزش و پرورش، یعنی اینقدر آموزش و پرورش اهمیت داره. اینو در نظر داشته باشین. حالا بریم در ببینیم که آقای کوان لی چه پاسخ میده به خاتمی. به خاتمی میگه نه. خب به خاتمی و دستش خیلی داره دستش خیلی توهین‌آمیز براشون بهشون برمیخوره. بعد شرح میده میگه شما در میهنتون زندگی امروزتون براتون ارزشش خیلی خیلی کمتر از زندگی فرداتونه، یعنی شما دنبال ساختن زندگی پس از مرگ هستین. ما در اینجا زندگیمون همینجاست، تمام تلاشمون، کارمون، هر چی انجام میدیم برای اینکه امروز مردم آگاه باشن، راحت باشن، آسایش و امنیت داشته باشن. فکر کردم این میتونه نشون بده که اون مسئله‌ای که ما میگیم همه چیز امروز برای مردمه یعنی چی. اندیشکده برای این باوره که تنها خواست مردم پایه و اساس قانونمندی دولت میباشد و آزادی سخن مهمترین و نخستین وظیفه دولت است. برنامه جایگزینی اندیشکده بر پایه چه میخواهیم و چه باید کرد میباشد. در این راستا ببینیم چه نمیخواهیم. حکومت‌های خودکامه فردی نمی‌خواهیم. حکومت‌های خداسالار یعنی مذهبی نمی‌خواهیم. و چه نباید کرد؟ کشور نباید مذهب رسمی داشته باشد. ببینید اینجا باز یه داستان کوچیک و اون که موفقیت آمریکا در به وجود آوردن یک دموکراسی که واقعاً با بقیه دنیا قابل مقایسه نبود، نداشتن مذهب رسمی. قانون اساسی آمریکا با جمله We the people، ما مردم، آغاز میشه و واژه خدا عمدن در قانون اساسی آورده نشده. به این جانوری که در حال حاضر با دار دستش داره حکومت میکنه نگاه نکن، اینا موقتی هستن. خیام میگه که یک قطره آب بود با دریا شد، یک ذره خاک با زمین یکتا شد، آمد شدن تو اندر این عالم چیست؟ آمد مگسی پدید و ناپیدا شد. ترامپ مگسی بیش نیست. و اما چه میخواهیم؟ حکومتی میخواهیم که مشروعیتش از مردم و مسئولیتش به مردم باشه، حکومتی که منتخب مردمه و پاسخگوی خواستهای مردمه، یعنی نیاز به پرپایی یک حکومت مردم سالار داریم. اندیشکده بر این باوره که تنها
که مردم سالاری تنها سیستم خردگرایی است که پایه و اساسش قانونمندی و عدالت اجتماعی است. حالا اینجا باز دوباره یه دونه ویرگول، یه دونه پرانتز باز کنیم، و اون که در سلطنت و مذهب مردم با شاه، با دربار و در مذهب با امام و روحانیت برابر نیستن، در مقابل قانون برابر نیستن. قانون در این دو نوع حکومت برای برقراری اطاعته. ادامه بدم یا پرسشی هست؟ بفرمایید. نه فقط اینو من بهتون بگم، یکم ببخشید، یکم من به شما حسودی میشه چون دوستان دارن آفرین و درود و بسیار عالی برای شما میگن. آقای ری شریف از کالیفرنیا نوشتن بسیار عالی، ایشان در مورد اپوزیسیون مسئله رقابت را مطرح کردن. پیر صاحب می نوشته که آفرین و درود بر شما، و میخواستم بهتون بگم که دوستان از این نوع بحثایی که شما میکنید به اصطلاح خوششون میاد، و وقتی شما یه هفته نمیان از ما میپرسن کی میان. به همین خاطر بود جمعه وقتی برای شما یه کاری پیش اومده بود، من گفتم اگه بتونم دوشنبه از ایشون دعوت میکنم. شما لطف کردید، قبول کردید، ولی حالا چون شما گفتید سوال کنید، من این یه بحث رو قبلا هم با شما کرده بودم که شما میگید که به اصطلاح قانون اساسی آمریکا با وید پیپل شروع میشه و هیچ جاش اسم خدا رو نیاورده، ولی ما بعد میبینیم که این گاد وی تراست روی پولاشون هست، روی اون سوپریم کورتشون، اون ده فرمان هست. و نمیدونم شما این فیلم، البته باز توضیح خوبی دادید که گفتین یاله پشه‌ای آمده و میره، نگرانش نباشید، ولی اون فیلم رو شما دیدید که اون آقایی که لهجه انگلیسی داره توضیح میده که این ملا سیشن، اون خانمه دختر ملا کی اسمش هاکوبی، و خود همین ملا ترامپ که واقعا هیچ فرقی با ملا نداره، یعنی از لحاظ ادالتوری و از لحاظ شالاتانی و از لحاظ همه کارهای خلاف انجام داده، شاید هم الان فکر میکنه چون پیر شده این کار انجام بده، بلکه خدا راش بده بره تو بهشت اگه بهشتی باشه، ولی از لحاظ درویی دو یه چیزی میگن یه چیز دیگه عمل میکنن. این ثابت کرده که هیپوکرات میگن دیگه اینا تا حالا بوده. بعد ایشون میگه جانور واقعی ترامپ در شخصیت، بله. این اون قسمتش رو شما چجوری توضیح میدین که درست قانون اساسی با وی دی پیپل شروع شده، ولی هنوز که هنوزه مثلا جلو بعضی از دادگاه ها ده فرمان سنگای بزرگی گذاشتن که مردم باید سالها شکایت و تظاهرات کنن که اصلا اگر سپریشن آف چرچ و استیت هست این چه کار میکنه اینجا. بعضی هاشو بر میدارن، بعضی هاش هنوز که هنوز مردم زورشون نرسیده. بفرما. من کاملا شما درست میگین، اتفاقا من چند مقاله در این مورد نوشتم و که از دید من بعضی از این اشخاص نه تنها کاملا شبیه ملاهان، حتی آیت الله دارن، چند تاشون برنامه‌های تلویزیونی دارن. ببینیم، اینی که اشخاص قانون رو چگونه تفسیر میکنن و چگونه راه کلک زدن پیدا میکنن، میتونیم مثال خیلی زندهش رو نگاه کنیم به قانون مشروطیت خودمون. قانون مشروطیت ما در زمان خودش در اون کنج دنیا یک چیز بسیار پیشرو و پیشرفته‌ای بود و مردم کاملا متوجه نمیشن. بعضی وقتا فکر میکنن که میخوان این قانون اساسی ایران رو رفت بدن یا مقایسه کنن با بهترین قانونهای اساسی دموکرات دنیا. نه، قانون اساسی اولین هدفش مشروط کردن قدرتش پادشاه، که پادشاه بی نهایت صاحب همه چی و صاحب ملت نباشه. این اولین هدفش بود و 100% در اون هدف موفق شد. ولی ما قانون اساسی داشتیم، قانون ما مشروطیت بود، و در یک زمان کوتاهی که احمد شاه بود تا اینکه انگلیس‌ها تصمیم گرفتن کودتا بکنن و یه آدم قلدری رو بیارن سر کار، این قانون مشروطه اجرا میشد. اتفاقا اگه خاطرتون باشه من توی یکی از گفتگوها اینو بیان کردم که وقتی که اون قرارداد 1919 تحت الحمایه کردن ایران چجوری فاش شد،
اون موقع جراید در ایران هنوز آزاد بود و اینو برملا کرد. پس بنابراین قانون اساسی رو اگر باهاش طبق قانون اساسی رفتار کنیم این مسائل پیش نمیاد. اینایی که الان شما میبینین مثل آقای سشن یا مثل بعضی ها که دست راستی ها که الان میخوان از همه این مسائل استفاده کنن و یه جوری بکننش قانون شریعه و ده فرمان رو بیارن، این اتفاقا میفته، این گفتار پیش میاد، حتی یه حرکت هایی میکنن ولی ناموفقه. اتفاقا شما راجع به این صحبت کردین که این God be trust، ولی خب اولا این این God be trust با در قانون اساسی آمریکا اصلا وجود نداره. این توی اوایل قرن 20 به وجود اومد. آخه ببخشید حرفتون رو قطع میکنم، مشکل اینجاست که مردم هر روز با پول سر کار دارن و هر روز این God be trust رو میبینن، ولی خیلی ها هستن اصلا قانون اساسی بنده من اینجا دارم از روز اولم تو جیب بغلم بوده و ما من و شما بیشتر قانون اساسی آمریکا رو میدونیم تا خود آمریکایی ها. آمریکایی چشمش به این پوله که هر روز میده تو 7-11 کافیشو میگیره، اصلا میده مشروبشو میگیره، روی اون پوله اینا پیام هاشونو منتقل کردن به مردم، این God we trust. ولی به قول شما بله، یک کلمه از خدا توی قانون اساسی نیست. بفرم کاملا. ولی خب در ضمن رو پول یه چیز دیگه هم هست، به لاتین نوشته ای پلوربوس اونم، به انگلیسی میشه from many nationality we made one nation، یعنی اینا آمدن از تمام کشورها یک کشور به وجود آوردن، از تمام ملتها یک ملت به وجود آوردن. آقا کاش که اینو با انگلیسی می نوشتن که این ترامپ شالاتان حداقل بفهمه، فکر کنم چون با لاتین نوشتن. بفرمایید. من عقیدم اینه که مسئله این نیستش که چجوری در یک زمانهایی از این قانون از قانون سوء استفاده می کنن یا چه حرکت هایی می کنن، ولی چون واقعا خود قانون اساسی که قدرتی نداره بیاد بخواد بزنه تو سر ملت، قانون اساسی رو باید مردم پیاده کنن و حمایت کنن. و حسن آمریکا اینه که اون، دارم سعی می کنم واژه فارسی یادم بیاد، چک اند بالانس، که یک چیزهایی در حکومت گذاشته شده که میتونن همدیگر رو یا خود کنترل کنن. الان این جانور داره تلاش میکنه که پاشو از گلیم خودش درازتر کنه و من اصلا سورپرایز نخواهم شد اگر ایشون ایمپیچ بشه و کشیده بشه به دادگاه. به هر حال قانون اساسی آمریکا درش مذهب رسمی وجود نداره و اینی که یه نفر بخواد یک شغلی بگیره، هیچ وقت در آمریکا نمیپرسن که تو دینت چیه، یعنی که قانونی نیست، برخلاف قانون. در هر حال امیدوارم که یه پاسخ کوتاهی داده باشم به این موضوع. اگه برگردیم به ادامه گفتگومون، اندیشکده میگه برای ساختن یک جامعه سالم مدنی هم نیاز به اهداف مشخص و شفاف و هم نیاز به مسئولانی داریم که دنبال منافع شخصی و مطرح بودن نباشند. برای ساختن فردای ایران نیاز به راهبران و رهبرانی است که منافع جمعی و ملی را بر منافع شخصی ارجح میدانند و با پاکی و راستی و از خودگذشتگی برای رهایی مردم و نجات ایران گام برمی‌دارند. مسئولیت حکومت مردم سالار تأمین رفاه و آسایش همه شهروندان در سراسر کشور می‌باشد. وظیفه حکومت مردم سالار نجات ایران از بیکاری و بالا بردن سطح زندگی کارگران، کارمندان و کشاورزان است. مهمترین وظیفه دولت تولید کار با درآمد کافی در سراسر کشور است. سپاسگزارم. ممنونم. حالا درباره اینکه چگونه میتوان رژیم ملاها را سرنگون کرد،
باز این بحثیه که میشه همینجوری هر روز سوال کرد واقعا چی فکر کنید. و ضمناً شما این تأسیس اندیشکده تاریخش 1390، یعنی امروز که 1397 هست نشون میده شما سال 1390 7 سال پیش به این نتیجه رسیدید که هیچ کدام از این سازمان ها و جنبش ها و اشخاصی که وجود دارن خواسته شما رو برآورده نمی کنن که شما یا به اونها بپیوندید یا دنبال اونها باشید. درست میگم اینو؟ همینطوره، کاملا همینطوره. خب پس ببخشید اینو میگم، ولی ملتی که شرایطش اینجوریه باید به حال خودمون هر روز و هر شب گریه کنیم که نداریم یه نفر رو. من بعضیا که خیلی میان با من جنگ و جدل میکنن میگم شما لطف کن اسم 5 نفر رو که بهشون اطمینان دارید برای من بنویسید، اصلا طرف میره انگار که دیگه وجود نداشته. در صورت دوستان این برنامه اندیشکده .net رو نگاه کنید. من میخواستم باز کنم، میگم متأسفانه وقتی باز میکنم وبسایت اینها خود به خود با اون صدا شروع میشه که باید یه بار من بازش کنم، فیلم ازش بگیرم، صدا نباشه، اونو برای شما بذارم. آدرسش اینه اندیشکده.net و آخر اندیشکده H رو ننویسید، فقط همون جوری که میگیم اندیشکده.net. بفرمایید. کاملا درست فهمیدین راجع به اندیشکده که 8 سال پیش، البته 8 سال پیش اندیشکده رو به وجود آوردیم، ولی من مدت ها بود که اون نوشته ها رو خودم به وجود آوردم که بتونیم اندیشکده رو روی اون نوشته ها برپا کنیم. و همینطور که شما اشاره کردین درباره نحوه سرنگونی، نه اون اگر بخوایم درباره نحوه سرنگونی صحبت کنیم اون یه مسئله جداگانه است. بله، چون من الان میبینم بعضی ها مثلا میاد میگه دستور آتش زدن بانک ها اینجوریش، نمیدونم تو خیابونا اینجوری کنید، لوله های آب این شلنگ ها را اینجوری میخ بذارید توش. بعد اصلا ببخشید اینو میگم، مثل اینکه اینا فکر میکنن الان همه ملت ایران این شخص رو قبول دارن و دستورات اینو اجرا میکنن. یه مدتی یه دیوانه ای که دلغک آخوندا بوده، جالب اینه که تا موقعی که آخوندا اینو به عنوان ملیجک خودشون قبول داشتن اونجا خدمت میکرد، بعد که اومد اینجا که بعد میگن شاکی بوده و شکایتای به اصطلاح شاکی داشته و شکایتای ازش شده، حالا ایشون شده بود رهبر این انقلابات و میمد به دروغ میگفت که ما با سازمانهای آمریکایی هم تماس گرفتیم، همه تایید کردن این کارو بکنید اون کارو بکنید. یه چند تا بچه جوان بیگناه رو هم تو ایران اسیر دست این آخوندا کرد، انگار که اونا کم میگیرن، که اینم کمک کرد. بله برو فلان ساعت اونجا، اونا هم رفتن گرفتن، درست همون کاری که حقا انجام داد. ولی شما میگید در رابطه با اون به اصطلاح یه مراحل دیگه ای باید باشه، یک افراد دیگه ای باید باشه، نه؟ کاملا. ببینین من مسئله رو، علتی که اندیشکده رو به وجود آوردیم این بود که خود یه چیز مجزایی باشه از این مسئله که اشخاصی که نجاتشون رو از بیگانگان میخوان. شما با یه شخصی گفتگو کردین توی برنامه‌تون که در این مورد صحبت میکنه که میره تو مجلس آمریکا و در مورد قانون اساسی با اونا صحبت. به نظر من اینا واقعا گمراه هستن، آدم های ساده لوحی هستن، اینا آدم های خوبی هستن. من آقای چمنارا رو واقعا میدونم آدم بسیار خوبیه و همین که اینا اصلا به اینا اطمینان میکنن نشون میدن که اینا چقدر ساده لو و خوش آدم های خوبی هستن. ساده لو هم کلمه خوبی نیست برای اینا، آدم های بر خوشباوری هستن. نه ببینید، من نمیگم آدم های خوبی نیستن، ما واقعا آدم های خوب بسیار داریم توی اپوزیسیون، آدم های خوب خیلی خیلی زیاد داریم، آدم های آگاه، کسایی که عشقشون به ایرانه. ولی چیزی که ماها رو آسیب پذیر میکنه کمدانیه. اینی که من بعضی وقتا لغت گمراه هم به کار میبرم، همین آدم آخه چجوریه که ما نمیدونیم که بیگانه دنبال منافع خودشه؟ این واقعا شوک‌آوره که چجوری اینا این باور میکنن که آمریکا میخواد اینا رو نجات بده. آیا دموکراسی آمریکا رو که هدیه بردن به عراق اینا چش ندارن، نمیتونن ببینن چه دموکراسی در عراق چیه، در سوریه چیه، چجوری لیبی رو متلاشی کردن؟ ما باید یه مقداری از یک زاویه دیگه به مسائل نگاه کنیم. نجاتمون در دست خودمونه.
و راه و راهشان داریم. نیاز به دیگران نداریم. ما نیاز به یک تعداد معدودی داریم که با هم گام بودن و هم اندیشه بودن برن جلو و اونا میتونن ایرانو نجات بدن. بسیار دنبال شخص نباید بریم. بسیار ممنون. شما راجع به کمدانی گفتید، یه دوستی داریم آقای پرویز نظامی، امیدوارم حالشون خوب باشه. ایشون از نیویورک با ما قبلا بودن و برنامه‌های تلویزیونی داشتن. ایشون درس به اصطلاح تو انگلستان تحصیل کرده بود، کسی بود که این بنیاد پهلوی یا علوی هر چی که الان اسمش هست ایشون ساخته بودن اینها، و ایشون میگه که کمدانی خطرناکه. اصلا اینو به انگلیسی هم اون جملهشو میگفت که کمدانی خطرناکه. اگه این بحث اول رو به اصطلاح میدونید کافی در مورد صحبت کردیم، من شما رو وردارم و بریم به اسرائیل. نظرتون چیه؟ حتما. خب اسرائیل میگن 70 سال از پیدایش این کشور میگذره یا گذشت، 70 سال جنگ و خشونت و سرکوب. برنامه اسرائیل چیه و چی میخواد؟ پرسش دوم هم که در رابطه با همین هست، خب شما بفرمایید تا بعد اونو من بگم که حتما. اسرائیل، سیاست اسرائیل هدفمند و برنامه هاش دراز مدت و هوشمندان است. هدف اصلی اسرائیل گسترش مرزهای اسرائیله. این برنامه گسترش مرزها ریشه در مذهب و ریشه در سیاست سیگونیستی داره. در مورد ریشهش در مذهب، آیات نگاه کنم، آیات پیدایش در تورات که خداوند سرزمین بهش گفتن ارت اسرائیل، یعنی سرزمین گسترده وسیع اسرائیل، این سرزمینو که ما بین رودخانه نیل و رودخانه فرات، دجله و فراته، خداوند اینو قباله پدر این آقایون کرده، پدر اسرائیلیا کرده، که شامل فلسطین، اردن، لبنان، سوریه و عراق، این بخش مذهبیشه. و اما گفتیم ریشه صهیونیستی داره. ریشه صهیونیستیش با اندیشه و نوشته آقای تئودور هرتزل به وجود اومد که یک کتابی نوشت. البته ایشون در اتریش زندگی میکرد و کتابش به آلمانی بود، Der Judenstaat، میشه The Jewish State یا کشور یهودیان. در سال 1896 ایشون اینو منتشر کرد. آقای هرتزل که 158 سال پیش در بوداپست، مرکز مجارستان، به دنیا آمد، در نوجوانی با خانوادش مهاجرت میکنن به اتریش و این تئودور هرتزل دبستان و دبیرستان و دانشگاهشو تا گرفتن یک مدرک ژورنالیستی در وین ادامه میده. آدم نسبت به مذهب بی‌تفاوت بود، ولی تجربه های رفتار ضد یهودی در اروپا اینو به شدت دگرگون کرده بود و یک اتفاقی میفته که اینو ارتباط میکنه به اون مسئله سیاسی که صهیونیستی میشه. و اون اتفاق این بود که در 1894 سربان آلفرد دریفوس، یک افسر یهودی فرانسوی بود که اینو محکومش میکنن به این که تو داشتی اسرار ارتش فرانسه رو میفروختی به آلمان ها. این مسئله اثر خیلی زیادی میذاره روی هرتزل و هرتزل رو میکشه به سوی اندیشه صهیونیستی. حالا برای آگاهی دوستان، اونایی که نمیدونن، صهیونیسم یک جنبش سیاسی و ملیگرایی یهودیه که در اواخر سده 19 گرد اندیشه و این کتابی که خدمتتون گفتم مراقای هرتزل شکل میگیره. و هرتزل
در 1895 میشه رهبر این جنبش و هدف این بوده که بازگشت به فلسطین تا اون موقع قرنها یک رویا بوده ولی با این کتاب تبدیل میشه به یه برنامه که باید بریم و اسرائیل رو برپا کنیم. 44 سال پس از مرگ هرتسل تشکیل کشور اسرائیل اعلام میشه. کسانی که علاقه دارن بیشتر در این مورد مطالعه کنن، یکی از کتابایی که میتونن نگاه کنن و ساده نوشته شده از هرتسل Artist and Politician. بله، این ماجرایی که اینا میخوان به اصطلاح مرز تا اون مرزی که خودشون دوست دارن به دجله و فرات و اینها، خب چجوری و به چه ترتیبی؟ شما اینجوری که گفتید یعنی این کتاب رودمپشون هست، یعنی طبق اون کتاب عمل میکنن کاملا. جالبه اینجا که این یه جمله رو طی این چند دقیقه که من داستان اسرائیل براتون میگم، یه جمله رو چند بار تکرار میکنه و اون اینه: اسرائیل برای دستیابی به اهدافش از هیچ کاری و حرکتی مضایقه نمی‌کنه. این یکی از شعارهای موساد. حالا یه افسر عالی رتبه موساد می‌نویسه، میگه برای ما یعنی موساد، همه یعنی دیگران یا دشمن هستن و یا هدف، منظورش از هدف تارگت نشانه، هیچ چیز را به صورت دوست نمی نگریم. می نویسه موساد در بتن اکثر پلها در کشورهای عربی بوم جاسازی کرده که در صورت نیاز و یا وقوع جنگ بتواند آنها را به آسانی منفجر کند و تخریب کند. در ادامه میگه ما همیشه دنبال آن چیزهایی هستیم که تنها و مینویسه تو پرانتز فقط برای اسرائیل خوب یا مفید باشن، دیگران به جهنم. و یک واژه‌ای به کار میبره گوئیم. گوئیم یه واژه عبریه که یه واژه تحقیرآمیزه برای اشخاص غیر یهود. و یه جمله میگه که من هم خود جمله رو براتون بخونم، میگه که When I am sitting with my friend He is not sitting with his friend. خیلی جالبه. می من موقعی که با دوستم نشستم، اون با دوستش نشست. یعنی میگه من دوست اون نیستم. این اندیشه و کسایی که میخوان بیشتر درباره این نوشته بدونن، از کتاب By Way of Deception. اما اسرائیل برای دستیابی به اهدافش از هیچ کاری و حرکتی مضایقه نمی کنه. چند نمونه رو با هم دیگه نگاه می کنیم. من همه اینایی که اینجا بیان می کنم بهتون میگم در کدوم سند و کتاب می تونید پیداش کنید. دو پژوهشگر و نویسنده یهودی آمریکایی که هر دو استاد حقوق سیاسی هستن، یکیشون در دانشگاه شیکاگو و یکیشون در هاروارد، می نویسن بعضی اوقات رفتار اسرائیل با آمریکا رفتار یک دوست و متحد نیست، برای اینکه راههایی را طی می‌کند که تنها به نفع اسرائیل و حتی بر ضرر سیاست آمریکاست. و یه مثال میزنه در مورد ماجرای لاوان. در سال 1954 ماموران موساد و ماموران وزارت دفاع اسرائیل میان یک چندین مراکز آموزشی و کتابخانه و دفتر و سینما و اداراتی که متعلق به آمریکاست در مصر، میرن که بمب‌گذاری کنن که اینا رو منفجر کنن، با آتیش بکشن. و این هنوز به اون نتیجه آخری نرسیده، یعنی انفجارها به وجود نیومده، دستشون رو میشه و این دسیسه و توطئه به نتیجه نمیرسه. و هدفشون این بوده که مابین مصر و آمریکا رو به هم بزنن. این برای کسایی که علاقمندن بیشتر برای این مورد بدونن، از کتاب The Israel Lobby.
بریم یه داستان دیگه. 8 جون 1967 طی جنگ 6 روزه اسرائیل با مصر، هواپیماها و ناوچه‌های اژدرافکن اسرائیل به یک کشتی اطلاعاتی آمریکا به نام USS Liberty که در آب‌های بین‌المللی نزدیک شبه جزیره سینا بوده حمله می‌کنند و ساعت‌ها از روی این کشتی پرواز می‌کنند، با بمب و مسلسل می‌زنند و قایق‌هام با اژدرافکن کشتی رو می‌زدند. کشتی هم کشتی جنگی نبوده، کشتی اطلاعاتی بوده، بهش که فارسی میگیم استراق سم، و البته استراق سم فارسی نیست، شنودن شنود میگن، کشتی جاسوسی بوده حقیقتا، شنود کاملا کشتی جاسوسی بوده ولی بی‌دفاع بود و مسلح نبود. و در این واقعه 34 تن کشته و 171 ملوان مجروح میشن. اسرائیل ادعا میکنه که اشتباه کرده و عذرخواهی میکنه. ناخدای کشتی میگه که روز روشن آفتابی، نام کشتی بسیار بزرگ در هر دو طرف، پرچم چند متر در چند متر بالای کشتی، پرچم آمریکا. میگه در ضمن اگر تنها یک بار از روی کشتی پرواز کرده بودند، احتمال کوچک داشت که نفهمیده بودن این کشتی آمریکاییه. ولی ساعت‌ها با فاصله بسیار کم از روی کشتی پرواز کردن و کاملا می‌دیدن که این کشتی آمریکاییه. این مسئله میاد در آمریکا مورد بررسی قرار می‌گیره و وزیر امور خارجه آمریکا دین راسک میگه نه اشتباه بود و نه یک مسئله محدود به فرمانده اون گروهی بود که عمل کرده بود. یعنی منظورش اینه که از اون مقامات بالا دستور داشتن. میگه کشتار و خونریزی و خسارت وارده به قدری بود که تنها نمایانگر یک هدف بود، نابودی و غرق کشتی. این وزیر امور خارجه آمریکاست. بعد رئیس CIA اون زمان ریچارد هلمز بوده، میگه در ضمن این ریچارد هلمز اولا که گفتار وزیر امور خارجه رو تایید میکنه، میگه در ضمن دین راسک حمله حمله عمدی و برای جلوگیری از فاش شدن حقایق مربوط به جنگ بود. اون جنگی که اسرائیل داشت میکرد، تمام حقایق رو میشد اگه این کشتی رو نابود میکردن. و کسانی که علاقمندن یک کتابی هست به نام Attack on the Liberty. میرسیم داستان بعدی. گفتم چند نمونه میخوام بگم برای اون شعاری که براتون تکرار کردم. یه مأمور بلندپایه موساد در مورد بمبگذاری در مقر تفنگداران دریایی آمریکا در بیروت در تابستان 1983 میگه، این خودشون زمان توی بیروت بوده، میگه که یک خبرچین، فکر کنم درست میگم استول پیجن به انگلیسی میگن، کسی که میاد خبرها رو تحویل میده به دشمن، یک خبرچین با سابقه لبنانی که برای ما تو پرانتز موساد کار میکرد، اطلاع میده که یک کامیون بزرگ بنز با مشخصات و رنگ و همه چی دارن توی گاراژی زیرش رو طوری میسازن که بتونه چند بمب بزرگ رو هم کنه. و میگه که این به قدری بزرگه که هدف باید خیلی بزرگ باشه. موساد با اطلاعی که داشته در بیروت میگه تنها چند هدف، 3 تا 4 تا هدف وجود دارن که میتونه این بهشون حمله کنه، به این بزرگی هستن، که یکیشون پایگاه مورینهای آمریکاییه. و بعد این مأمور موساد میگه پرسش اینجاست که ما این مشخصات با آمریکایی‌ها بدیم یا ندیم. بعد میگه که این تصمیم من نمیتونم بگم، بعد از خود موساد اسرائیل بپرسم. با تل‌آویو تماس میگیره و فرمانده یا رهبر موساد آدمونی میگه که نه، لازم نیست که مشخصات کامل رو بدهید، ما
ما آنجا نیستیم که از آمریکایی‌ها حفاظت کنیم. 23 اکتبر 1983 ساعت 6:20 صبح همون مرسدس با اون مشخصات میره به طرف فرودگاه و نگهبانان مسلح اسرائیلی حرکتشو داشتن زیر نظر داشتن. تا اینکه میرسه به فرودگاه، وقتی میپیچه یک دونه نگهبان مورین اینو میبینه، ولی میبینه شوسره سرعت میگیره، ولی قبل از اینکه بتونه خبر بده این میرسه به پایگاه، منفجر میشه و همینطور که میدونین تعداد زیادی رو میکشه و اون پایگاه رو کنف و یکون میکنه. بسیار ممنونم. دوستان روی فیسبوک سوالاتی میکنن، بعضیاش به صورت سوال نیست، به اصطلاح خبریه. مثلا آقای فرخ سپهرار با وجود که میپرسن آیا میدانید که مصدق در کشتار خوزستان یا تنگستان دست داشت؟ من نمیدونم. حالا شما بعد آقای ری شریف بفرمایید. جام سرویس جانم، داستان چیه بهش میگن تیچی و شقایق؟ این داستان اینه، کسانی که میخوان رد گم کنن، و این یکی از کارهاییه که مساعد میکنه بر یاد داده به ملت، میان سنگ میندازن که مسئله رو گم کنن. متاسفانه به نظر من جای تأسفه. اگه دوست داشته باشه من مثالهای دیگر میزنم، اگر نه هرچی که دوست دارین دربارش بکنم. نه مهم نیست. راجب اون میگن آقای گودرزی و خانم شقایق و هم چه ربطی داره؟ قرن 21 آدم ها مؤدب شدن دیگه، اون چیزها رو استفاده نمی کنن. در هر صورت آقای ری شریف میگه که در مورد 11 سپتامبر چطور، منظورم نقش اسرائیل. این هم فیلم های بسیاری روی یوتیوب و اینها هست که میتونن ببینن. ولی یه چیزی شما گفتید، اون برنامه اسرائیل و موساد، و وقتی که فکرش میکنیم درست، این همون شعار مجاهدین هست که هدف وسیله را توجیه میکنند. یعنی بعد از اون شعار آخونده ببینید داستان اینجاست. این آقایی که راجبه سپتامبر 11 سپتامبر اشاره کردن، من هدفم اینه، من فکر کنم شما با گفتگوهایی که با هم داشتیم و مطالب من و کتاب میدونین که من فقط بر اساس اسناد و شواهد تاریخی صحبت میکنم و مینویسم. چون که راجب 11 سپتامبر تئوری های توطئه زیاده، من اصلا دربارش گفتگویی نمی کنم و ادعایی نمی کنم، ولی اینایی که خدمتتون میگم همش بر اساس واقعیت های تاریخی و مستنده، و میتونم هم کتاب ها رو بگم هم حتی میتونم به دوستان نشون بدم. در حال اگر دوست دارین میتونیم ادامهش بود. من ممنونم از شما، اگر صحبتی دارید باز بفرمایید، گوش میدم. بله. اما حرف آخر این آقای فرمانده موساد اینه که میگه که اگر ما به آمریکا اطلاع میدادیم خبرچین ما لو میرفت و کشته میشد، و دفعه بعد کسی نبود که بیاد چنین اطلاعاتی رو به ما بده. کسایی که علاقمندن اینو بیشتر مطالعه کنن، اسم کتاب هست By Way of Deception. پژوهشگر و نویسنده یهودی آمریکایی این جمله موساد تکرار میکنه، میگه اسرائیل برای پیشبرد مقاصد خود از هیچ چیز نمیگذرد و به هر کار دست میزند. میگه حتی آمریکا مهمترین و بزرگترین حامی اسرائیل و در بیشتر موارد تنها پشتیبان اسرائیل در جهان، از گزند جاسوس‌های اسرائیل در امان نیست. این جاسوسی‌ها که به وسیله کلیمیان آمریکایی انجام می‌گیرد، صدمات شدیدی به برتری تکنولوژی در تعادل قدرت در مقابل دشمنان و رقبای خارجی به آمریکا زده. در بعضی موارد بنا به اقرار متخصصین نظامی و اطلاعاتی، نتیجه 25 سال تکنولوژی نظامی و اطلاعاتی برتر را خنسا کرده است، و در حال حاضر هم چندین جاسوس اسرائیلی که اکثرشون کلیمی آمریکایی هستند در
زندان‌های آمریکا به سر می‌برن و این در کتاب The Israeli Lobby میتونن بیشتر مطالعه کنن. بسیار ممنونم. من این خبر رو تو تلویزیونم شنیدم که چندین بار توی این 32 سالی که من اینجا هستم چندین نفر رو به اتهام و به جرم جاسوسی برای اسرائیل، حتی بعضی هاشو خود همین نخست وزیرای اسرائیل و اینا آمدند و خواهش کردند و آزاد کردند و یه مقداری هم به اصطلاح با هم بدو بستون دارن، یکی این آزاد میکنه یکی اون. و همون چیزی که شما گفتید که من اگر با دوستم نشستم اون با دوستش ننشست. بله بفرم. این داستان هم جالبه. اریل شارون در سال 2002 آقای مایر داگان که فرمانده گروه های ویژه ضد ترور بوده در اسرائیل، ایشون رو میکنه رئیس موساد و ازش میخواد که شخصا پروژه از هم گسیختن تسلیحات هسته ایران رو در دست بگیره. داگان میگه پس از مطالعات بهترین راه مشکل ترین بود و اون این بود که شناسایی دانشمندان متخصص اتمی و موشکی ایران، پیدا کردن و کشتن آنها. داگان میگه ما محل دقیق 15 تن از آنان را مشخص کردیم. 6 تن از آنان را در حالی که از منزل به طرف محل کارشان میرفتن با بم که مأمور موتورسوار ما هم میکرد به ماشینشون وز کردیم و کشتیم. میگه در زم یک جنرال فرمانده سیستم موشکی سپاه پاسداران رو در دفترش منفجر کردیم که 17 تن از همکارانش هم اونجا بودن. کسانی که علاقمندن اینو بیشتر دربارش مطالعه کنن، یک کتابی هست که هم امسال چاپ شده، Rise and Kill First. سپاسگزار. بسیار ممنونم. دوستان عزیز اگر سوالی دارید یا نظری دارید درباره صحبتایی که آقای لادن گفتند اینجا یا توی وبسایتشون، ممکنه به ویدیوی نوشته برخورد کنید، میتونید مستقیما با خودشون تماس بگیرید، آدرس ایمیلشون اونجا هست، یا اینکه اگر میخواین پیامی بذارید پیام بذارید اینجا پخش میکنم یا برایشون میفرستم، در برنامه آینده با شما در این مورد صحبت میکنم. من باز هم ممنونم که با ما بودید و امیدوارم که بتونیم هر هفته شما رو داشته باشیم تا از شما چیزی یاد بگیریم. خیلی ممنون آقای لادن. سپاسگزارم از فرصتی که به من دادین. روز خوش. به امید دیدار. مرسی. خب دوستان عزیز، شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید. شما هم میتونید نظرات خودتون رو بگید. بارها گفتم تلویزیون مردم از مردم، با مردم، برای مردم و با حمایت مردم. اگر با نظرات من و با دوستانی که اینجا صحبت میکنن مخالف هستید، لازم نیست دشمن هم باشیم. میتونیم بیایم نظرتون رو بگید، شما میگید، من میگم، شما میگید، آقای لادن میگه، بیننده ها تصمیم میگیرن. از یک هایی دوستانی که اینجا بودن ممنون و متشکرم. ساعت 3:52 هست. اجازه بدید که چند تا چیزی رو که اینجا گذاشته بودم براتون بخونم. و یکیش همین، چون آقای لادن راجب آقای سهراب چمنارا هم گفتن، باز آقای سهراب چمنارا امروز ساعت 12 تقریبا نوشته بود که در این سالها آخر حکومت اسلامی باید به فکر آینده ایران و تنظیم قانون اساسی حکومت پارلمانی با جدایی کامل دین از حکومت بود. نگران چند هزار میلیارد دلار دزدیده شده نباشید، همه شناسایی شده و به ایران برگشت داده خواهند شد، ولی کشاورزی و آبهای زیرزمینی ایران را قسمتی از دزدی آخوندها بوده غیر قابل برگشت است. من برای ایشون نوشتم که شما کاملا درست میگین، ما ملت بسیار باهوشی هستیم و پیگیر، و همون جوری که تمام پولهای دزدی شده توسط شاه و خانوادش و اون به اصطلاح دستندرکاراش رو قشنگ تا پنی آخر، تا دلار آخر، تا ریال آخر گرفتیم و خرج ایران کردیم تو 40 سال گذشته، این کار رو برای این آخوندها و آخوندزاده ها هم میکنیم و اصلا نگران نیستیم. شما فقط بچسب به قانون اساسی، که یک کپی قانون اساسی هر کشور خوبی رو شما ورداری احتیاج به نوشتنش هم نیست، فقط صحبت اینه که کی میخواد اجرا کنه. اون کسی که این قانون اساسی که امروز ممکنه توی دفتر ترامپ باشه، همون قانون اساسیه که
واشنگتن داشته، همون قانون اساسی که رئیس جمهورهای دیگه داشتن. ولی ببینید اونا چه کار کردن، این چه جوری ازش برداشت میکنه. برداشت از قانون اساسی و اجرای قانون اساسی مهمه که هیچ کدوم شما برنامه‌ای تا حالا نداشتید. و اما آقایی که برنامه گفتار عقل بشر رو چهارشنبه‌ها برای من شما میفرستن، نوشتن که نامه یک شیرازی به سید حسن نصرالله خیلی زیبا و قابل تأمل و پر محتوا. جناب آقای سید حسن نصرالله، از اینکه با صداقت اعلام کردید که تمام خرج و مخارج زندگیتان را حکومت ایران میپردازد، از شما بسیار متشکریم. بعد از پخش صحبت‌های شما مسئولین ایران سخت به تکاپو افتادند که این سخنان را اصلاح کنند، اما انگار که دیگر آب از سر گذشته است. به این فکر می‌کنم که صحبت‌های شما هماهنگ شده نبوده است، بلکه ژنتیک و خوی عربیتان مجدداً جنبیده است و به نحوی خواستید ایرانیان را تحقیر کنید، همان کاری که از 1400 سال پیش کردید و خودتان را نژاد برتر و سید آقا و برتر می دانید و ایرانیان را غلام و کنیز. و عجیب این که این واژه ها چنان در فرهنگ ما تنیده شدند که دیگر هیچ کس هم متوجه تغییر آمیز بودنشان نمی شود. جناب آقای سید حسن نصرالله، عده زیادی از ایرانیان از خدا بیخبر معتقدند که اعراب فقط دو بار به ایران حمله کردند، یک بار در آغاز اسلام و بار دیگر در سال 57. بعد از این قضایا اصلا خودمان هم عرب شدیم. درست است که زبانمان عربی نیست، ولی باور کنید که از بیخ عرب شده ایم. میدانید چرا؟ چون اکثر نامهای فرزندمان نامهای خیابانمان را عربی میگذاریم. در شهر شیراز که مهد ادبیات فارسی است، 90% خیابانهایش اسم عربی دارند. دلیل از این بهتر هم میخواهید که ما از بیخ عربیم؟ حالا شما در تمام کشورهای عربی بگردید، برای مثال یک اسم فارسی هم پیدا نمی‌کنید. آقا من 2-3 روز پیش نشون دادم که در مصر خیابان خلیج فارس بوده و یک کمی تو این نوشته ها ما اغراق میکنیم. البته اغراق در کار رادیو تلویزیون نوشتن خوبه و اگه اغراق نباشه خیلی برنامه بی حال و بی جون میشه. دستم ممنون و متشکرم. میگن که آقای خوشنودی میگه تازه اگر رژیم بعد بیاد و پولهای دزدی رژیم سابق رو بتونه پس بگیره، اون وقت خودش میدزده. مشکل ما اون رژیم بعدی است. بله اینم هست. این همینه که مسئله جایگزینی به اصطلاح یک سوال خیلی بزرگ هست. و اما آقای پتیک، من واقعا بهش تبریک گفتم، برای که وقتی یک کتابی رو میخونه میبینم خوندن اون با خوندن من فرق میکنه. من مثل که خوندم که برم انشا امتحان پس بدم، ولی اون خونده که ببینه واقعا داخلش چیه. ویدیو که نگاه میکنه، مثلا اینجا در رابطه با دکتر محیط گفته که تا دقیقه 29 به حرفای آقای محیط گوش کردم. دو راه نجات پیشنهاد کردند: خامنه‌ای کلیه زندانیان و محصورین را آزاد کند، سپاه پاسداران در رأس قرار گیرد، یا انتخابات آزاد یا سرکوب عظیم. یاد داستانی افتادم: برای رهایی هندوستان از گرسنگی به دنبال راه نجات بودند. شخصی گفت گاوها را بکشید، مشکل حل خواهد شد. حال طرح ایشان این است. به امید روزهای بهتر برای ایران. خب توی هندوستان اگر گاوها رو میکشتن که میدونید چه به اصطلاح مشکل بزرگی. بعد همونجوری که گفتم، آقای آریانپور هم گفته که دوستان گرامی از دقیقه 7 تا 50 نگاه کنید، به نظر من ارزش دیدن و گوش دادن را دارد. از نظر دکتر محیط راه نجات ایران چیست؟ امکان حمله نظامی تا چه حد می باشد؟ فساد خانمان برانداز در داخل کشور. و ما نگاه کردیم آقای آریانپور، ولی دیدیم همون حرفایی رو که آقای محیط 20 سال من می شناسمش. 20 سال من اینجا از واشنگتن شناختمش و بعد رفته و اینها، و هیچ چیزی نمیگه و حقیقتاً یه مقداری ناامید کننده است که ایشون از این برنامه تلویزیونی به عنوان یک درآمد بازنشستگی الان داره استفاده میکنه. هیچ اشکالی نداره، شما یه تلویزیون باز کن، موزیک پخش کن، پول بساز، هیچ کم نمیتونه بهتون سوال کنه جز IRS. ولی شما برنامه ایشون رو نگاه کنید، مبلغ
کمک هایی که میگیره، بعد ساعتی یه ساعت و نیم $300 هفتگی به تلویزیون افغان میده و ببینید که اون بیچاره هایی هم که توی دانشجو تیوی و اینها مجانی برای این آقا دارن کار میکنن، مثل این بیچاره، اونها هم فردا سرشون بیکلا میمونه. این هم از این ماجرا. و اما میگه که اگر این پوشش دینی و صحیح زنان است، چرا خدا در قرآن از مردان میخواهد از نگاه به زنان چشم را ببندند؟ مگر این خانم ها در این لباس چه چیزی نشان میدهند تا به آنها مردان نظر کنند؟ این نوشته شما یه جمله اولش خوبه، توضیح که میدین من بیشتر گیج میشم. همون یک جمله کامل بود. اگر خدا گفته شما پوشش داشته باشید، پس چرا بعدن به مردان میگه نگاه نکنید؟ پس باید پوشش نباشه که به اونها بگه نگاه نکنید. دست ممنونم، بذارید حالا این عکسی هم که گذاشتن من نشون بدم. بله، خب البته روش عربی نوشتن، یه چی سه تا زن با لباس عربی کامل هستن. آها، پتیک یه پیامی گذاشته، من اینو براتون پخش کنم. ممنونم از ایشون و ببخشید که آخر برنامه است، ولی برنامه ما انقدر خوبه که آخر اول نداره. بفرمایید. سلام، پتیک هستم. آقای آریان پور در وبلاگ خود مورخه 3 جون نوشته کوتاهی دارن تحت عنوان معرفی یک وطن دوست واقعی، که چون اکثر ایرانیان حوصله خواندن ندارن اجازه دهید برایتان بخوانم. اجازه ندادم هیچ خیابان، میدان، مدرسه و بیمارستان به اسم من نامگذاری شود. درآمد سالیانه و اموالم هر ساله به صورت رسمی اعلام می شود. قسمتی از حقوقم را به دولت و مراکز خیریه می بخشم. هیچ کتاب آموزشی حق ندارد از من بنویسد و یا تصویری از من چاپ کند. بهترین رفیق دوران مبارزه را که وزیرم بود به علت فساد مالی و ثابت شدن آن در دادگاه حکم اعدامش را تایید کردم و برایش گریه کردم. مبارز و انقلابی که فساد کند باید فاتحه کشور را خواند. این را آقای فیدل کاسترو گفت. موفق باشید، خدا نگهدار. خیلی ممنونم. پتیک کوتاه، مختصر، مفید صحبت میکنه. ممنون و متشکرم. و خب فیدل کاسترو هم یه جای دیگه خراب کرد. دیدید دیگه کشورش بعد از 60 سال به کجا رسید از لحاظ فقر و اینها، ولی تمام کشور با سواد از لحاظ تعداد دکتر به نسبت دکتر به جمعیت واقعا در رده بالا. اشکال همینه که هر کدوم از اینا یه نقطه ضعفی یه جایی دارن و اون نقطه ضعف زندگیشون رو از اون قهرمان بودن، از اون آزادی خواه بودن عوض میکنه و به راه خطا میرن. در صورت ممنون و متشکرم از همه شما دوستان. لطف کنید تلویزیون مردم رو به دیگران معرفی کنید. برنامه های سربی با مردم رو هم اگر دوست دارید به دوستان دیگتون بگید تا اونام نگاه کنن. اگر هم دوست ندارید به اونان نشون بدید نظر اونها رو در این مورد بدونید. بازداشت غیرقانونی بانوان نسرین ستوده و زینب طاهری را محکوم میکنیم. این آقای بهمنفر نوشته، براش نوشتم که آقا این 40 سال گذشته این همه شما نوشتید و محکوم کردید، به کجا رسیدید؟ چی میخواییم بفهمین که این راهتون غلط بوده و باید یک راه دیگه ای رو انتخاب کنیم؟ تا اینا نمیفهمن و نمیدونن، اجازه بدین منم از شما خداحافظی کنم تا روز چهارشنبه ساعت 2 بعد از ظهر با شما باشیم. روزهای چهارشنبه ساعت 3 بعد از ظهر دوستمون از خلیج فارس برنامه عقل بشر رو میفرسته. امیدوارم با گوش دادن به برنامه های ایشون یک کمی به عقلمون مراجعه کنیم. از اینکه با ما بودید ممنون و متشکرم. روز روزگار بر شما خوش. مرسی.